همین تو ادیت اوکی میکنم، کسی که تو استریم میبینن عذاب بکشن، من نمیدونم همینقدر چه کسی. اوکی. چقدر بی موقع تصویر منو بردی، یعنی من تا عدسی کردم اون لحظه رفت. خیلی اصلا عجیب بود اصلا تایمینگ گاد دیگه، هماهنگ کنیم این کار بتونیم انجام بدیم. هماهنگ میکردیم نمیشد، هولد میکردم اوبیس رو میبستم، آلت 4 میکردم. یه چیزی که حالا اتفاقا واقعا میگم همون دقیقا همون صحبتی که اول کردم که با خودم درگیر بودم که صحبت یوتیوبی اینا، بعد خودم میگم نه واقعا دوست دارم ببینم نظر تو رو همچین چیزی چیه، دوست دارم اکثر نظر آدما رو ببینم به این قضیه چیه، بخاطر اینکه یه سری جا چیزی که تو کت من نمیره اینه که چطور چیز مینستریم دوست داشتن بده، نه فقط در راستای این که خب طرف الیتیسته، یعنی این یک داداش خیلی بد تو رو هم داری نگاه میکنی، درسته که دور رو نگاه میکنی ولی اصلا میگوستم هم بیکارو بکنم، هی نگاه میکنی چیه که بد داری نگاه میکنی من یه چند ثانیه بیشتر نگاه کردم که این اوکی باشه خودمو بتونم ببینم، ببینم چجوری دارم نگاهش میکنم. عجب. نه فقط مثلا صرف این قضیه که اوکی از نتیجه این که تو محصول مینستریم دوست نداری الیتیست در میاد، نه فقط توی این سادگی، یک سری اثرها بیشتر حتی حالا یک منفور بودنی دارن، یک چیزی دارن که این چیزا رو به خودشون جذب میکنن. مثلا همون چیزی که بهت گفتم به عنوان مثال میگم رو همین سوارشین، طرف توییت میذاره مثلا از توییت من، اصلا بگیم از من، از هر کسی، اینطوریه که من برگشتم گفتم لستافاز اثر مورد علاقه من، برزرک اثر مورد علاقه من، اینا چیزای مینستریم من دیگه، چیزایی که طرف اصلا مدیوم گیم رو باش آشنا نیست، اینطوری که من لستافاز دوست دارم، مدیوم مانگا رو باش آشنا نیست، همون مانگا رو میخونه میگه بهترین مانگایی که تو زندگیم خوندم، سراغ هیچ مانگای دیگه هم نمیره، و این آدم یک تصویری میشه واسه مسخره کردن، یک شخصی میشه فقط واسه مسخره کردن، و واقعا تو لول های مختلف این قضیه به نظر من احمقانه است، انقدر خطا توش داره که من حتی اینطوری هم اون کسی که اینا مسخره میکنه هیومن دیسنسی نداره، یعنی ادب انسانی نداره، یعنی اصلا یه سری چیزا رو متوجه نمیشه. و قبل از اینکه یک بگم چرا اینطوری فکر میکنم، میخوام ببینم ساید تو روی این قضیه چیه، تو چطوری اصلا فکر کنی سر این قضیه که من با این قضیهش بیشتر اینو سمت اون قسمتی میبینم که میره سمت چیز، سمت استریوتایپ کردن و طبقه بندی کردن و اینکه آدم‌ها اگه اونایی که این شکلیان اینجوریان، مثلا دایره چیزایی که این مثلا کسی که لسابازو تجربه کرده چی هست، با اینکه خیلی از اوقات ممکن درست هم باشه، ولی اینکه بخوای تو دسته بندی کنید و طرف هم اون طرف ممکنه ناراحت بشه، هم کسایی که مثلا ددیکیتد فن یه چیزی هستن، مثلا یارو اوکی خیلی هم مانگا خونده به فرض، ولی واقعا فیوریتش برزرکه، خب و اونو دوست داره، و بعد اون که مثلا میاد میبینه که چه میدونم یه نفر که مثلا هیچی نخونده اونم فیوریتش برزرکه، انگار یه حس ناخوشی میگیره، خب یعنی حس میکنم این شکلیه که طرف یه ذره از این سایدش نگاه میکنه که منی که این همه خوندم مثلا با یک نالجی دارم انتخاب میکنم برسرکو، اونی که هیچی نخوندم مثلا اینجوری که نه مثلا چون باحاله مثلا من دوست دارم، و این دوباره اختلاف وجود میاد، خود اینا که اصلا دیگه اشتراک وسطشون دیده نمیشه یا آقا من برزرک رو دوست دارم این طرف هم برزرک رو دوست دارم، ما چه اشتراکاتی میتونیم داشته باشیم راجع به چیاش مثلا با هم صحبت کنیم، جفتمون فن این چیزیم دیگه، حالا من از نالجم میتونم بذارم واسش تعریف کنم و یارو مثلا پشماش بریزه، اون یکی هم میتونه که آره مثلا اینجاش خیلی باحال بود و من میگم آره مثلا لوره اینجاش مثلا این شکلی بود، چیزای این مدلی، این تعامل رو با هم داشته باشه، ولی وقتی که این شکلی جدا میشن و دسته‌بندی صورت میگیره و اینکه سوار بر اون مین استریمی بخواد بشه، به نظر مشکل اساسیش این است از نظر من. ببین الان صحبت کنم یا بازم چیزی میخوای؟ نه بگو اضافه کن. اسمشو پیدا نکردم ولی این یه لفظی داره، یک شکلی از اسارت فرهنگی، حتی تو مخاطب و اسیر میکنی که در ظاهر یک هویت خاص داشته باشه، در صورتی که حقیقت قضیه اینه تو تمام بازه های زندگی که
بازهای زندگی های چی دارم میگم، بازهای زمانی مختلف توی زندگی این قضیه هستش که اثرهای مختلفی که ما تجربه میکنیم معمولا اون اولین چیز با ارزش تره، حتی اگر خود اون اثر با ارزش نباشه. یعنی چی؟ من میام لستافاز رو تجربه میکنم توی مدیوم گیم و یک اثر خیلی خاصه برام، چه به واسطه سنی که توش اون اثر رو تجربه کردم، چه به واسطه اینکه منو وارد مدیوم کرده. از هر کدوم از این منظره ها من بگم این اثر رو دوست دارم، باز یک نظر ولید دارم. خب من میام میگم لستافاز باز برای من حتی عزیزتر شده به خاطر اینکه من رفتم شادو آف کالوسس دادم. شاید تو نگاه اول این حرف به نظر احمقانه بیادا، شادو آف کالوسس اصلا هنری تریه، با ارزش تریه، حس به خصوص تریه به طرف داده، ولی برای همین میگم حس به طرف ادب انسانی نداره، آدم نیست. چون مگه پیش نمیاد تو برات بگی من این اثر رو رفتم تجربه کردم و یهو چقدر خوشحال شدم من تو زندگیم فلان اثر مین استریم رو تجربه کردم که اون اثر توانایی دریچه شدن برای چیزهای دیگه برای من داشته. چه بسا من دارم حالت ایدئال رو میگم، دارم میگم یعنی من همیشه سعی میکنم بدترین حالت رو در نظر بگیرم، یه پله سعی کنم جلوتر فکر کنم که آقا بدترین حالتش مگه ما نمیگیم اینه که طرف برزرک رو تجربه میکنه، لسافاز رو تجربه میکنه، یک اثر مین استریم، حتی بیشتر از اون هم وارد اون قضیه نمیشه، همون لسافاز هم اونقدر چیزی راجبش نمیدونه، بعد راجبش کلی هم زر میزنه و تبدیل بخشی از هویتش میکنه. خب چه اشکالی داره؟ چون بخشی از حقیقت قضیه اگر اینه که طرف از اون اثر لذت برده، حقیقت قضیه است. تو داری میگی اینو انکار کن؟ این چه طرز تفکر پیچیده و احمقانه ایه که تو از طرف میخوای این یک ماسکی رو صورتش بزنه تا فقط میدونی تو یک تصویری که تو میخوای قرار بگیره، به چه قیمتی؟ فقط چون یه چیز مین استریم دوست داره که حالا نمیدونم درگیر شرایط بشین بگیم اون اثرها ایراد دارن یا ندارن. اصلا میگم شرایط مثال ها رو ولش کن، درگیر اینکه لسافاز ایراد داره یا نداره نشی، همون کلی تر چیز کن، چه اهمیتی داره نمیدونم. و هولیشت واقعا مین استریم بودن یه چیز لزوما به معنی بد بودنش نیست، اتفاقا یه چیز خیلی خوبیه واسه اینکه آقا این اثری که مین استریم شده کمک میکنه که خیلی از طریق اون وارد اون مدیومه بشن. تو اگر مثلا برزرک رو بخونی و باش حال کنی، آدمای بیشتری باش حال کنن و مین استریم میشه و شروع میکنن به وارد شدن به فاز برزرک و اینا، خب از طریق اون کلی آدم وارد این میشن که وارد این مدیوم مانگا خوندن و اینها میشن. حالا یه سرشون خوششون میاد ادامه میدن، یه سری خوششون نمیاد ادامه نمیدن، ولی یه چیزی رو میفهمن راجع به خودشون که آقا من آره مثلا چه باحال بود، من از مانگا خوشم میاد. لسافاز رو بازی میکنه یارو هیچی مثلا ویدیو گیم نزده، آشنا میشه با این دنیای ویدیو گیم، میگه که حالا مثلا گیم‌های شبیه لسافاز چیه، بعد همینجوری میره جلوتر تا میرسه به اون ویژنی که مثلا آقا یه گیمی میخواد که مثلا آرت استایلش اینجوری باشه، تا اون چیز فیوریتش رو پیدا بکنی. یعنی تو باید بالاخره از یه چیزی شروع بکنی که برسی به اونجایی که اون سلیقه خودت رو پیدا بکنی یا اون نظر خودت رو پیدا بکنی. تو نمیتونی وقتی هیچ بازی نکردی، خب الان بفرض من که هیچ ویدیو گیمی نزدم، یهو بیان یه بازی خیلی آرتیستیک و مثلا زیبا و از هر نظر معنادار و عمیق بزنن جلوی من، خب من به چه درکی از این میرسم؟ من اصلا نه بازی خوب بازی کردم قبل از این، نه بازی بد بازی کردم که بخوام بفهمم که خوبی‌ها و بدی‌های این بازی چی. اصلا تهش میتونم بگم که این سلیقه من نیست و تو اکثر مواقع هم همینطوریه. یعنی بازیایی که خیلی خوبن، کلا هر مدیومی که داریم، نه فقط گیم، کتاب، فیلم، مانگا، کامیک، چه می‌دونم گیم، هر چی که هستش، اون اثر خوبه اثریه که تو قبلش یه سری کارها رو انجام دادی، یه سری تو اون مدیوم وقت گذروندی، به یک نالجی رسیدی، اون وقت میفهمی که آقا این اثری که من الان دارم واسش وقت میذارم اثر ارزشمندیه. چرا؟ چون فهمیدم چیا یک اثر رو ارزشمند میکنه، فهمیدم چیا از ارزش یک اثر کم میکنه. ولی اینکه من بیام بگم نه هر کسی که لاست آف اس بازی کرده مثلا فلان بیساره نباید مثلا با این جریان باشیم و اینا، اگه دوست داری بشین بازی کن، دوست داری بازی نکن و آزادی که نظرتو بدی. اوکی مثلا به هر دلیل خوشت نمیاد بگی، اگر خوشت اومده بگی. اینکه شیم کنی یه طرف رو از یه چیزی مثلا خوشش میاد، خیلی چیز مزخرفیه، خیلی چیز بدیه و این باعث میشه خب طرف بیشتر بره تو لاک خودش، کمتر نظر بده. این بحث نظر درست و غلط نیست، الان صرفا بحث اینه که آقا طرف آزادیه رو داشته باشه، مثلا لزومی نداره که نظرشو صرفا پابلیک کنه، با رفیقش باید حرف بزنه. اگه رفیقش اینجوری باشه حاجی تو مثلا فقط لاستاوز تو عمرت بازی کردی، خب این بره یه گیم باحال بزنه و ادامه بده این مسیر گیمینگشو، دیگه نمیاد با اون رفیقش حرف بزنه.
و چه بسا این مسیری که طی میکنه باعث میشه اون رفیقه یه چیزی از دست بده. چرا؟ چون مثلا 4 تا گیم خوب رفته زده، ولی اینجوری که آجی مثلا این شکلی داره فکر میکنه، مثلا نمیرم باش حرف بزنم و دیگه بیشتر میرن توی خودشون و تا اینکه حالا مثلا یه کامیونیتی دیگه پیدا بکنن و با اونا مثلا آشنا بشن و به این طریق بخواد پیش بره. و این کلا شیمی کردن افراد به خاطر آقا مثلا من یک چیزی که خودم خیلی دوست دارم، من فیلم‌های ترانسفورمرز رو دوست دارم، من اصلا هیچ کاری ندارم که این فیلم چقدر داستانش خوبه یا نمیدونم فیلم، اصلا گیلزی پلژرمه، حال میکنم یک رو در دو بدن که من عاشقشم دیگه مثلا خیلی هم تو فازش نرفتم دنبال کنم، همون فیلماشو مثلا اوکی بودم و دوست داشتم، یعنی اینجوری که فاز اون از رو بگیرم و انیمیشنشو ببینم اینا تا اون حد نداشتم، ولی باحال بوده، ایتس کول، همینو می‌خواستم، همینم دلیور کرده، منم راضی‌ام دیگه. چه چیزی می‌خوام؟ چه مفاهیم عمیقی می‌خوام از اون در بیارم دیگه، حال می‌کنم. می‌خواستم بگم که حالا من به خصوص حتی از اون دید نمی‌خواستم برم بحثو ببرم جلو و پیدا کردن منطق این که چرا ما باید اثرهای بیشتری تجربه کنیم و تو چه از مینستریم شروع کنی چه یک اثر به شدت نیش نیاز داری که هر طرف قضیه رو توی اون اسپکتروم تجربه کرده باشی تا یک کانترست بهتری داشته باشی از چیزها و هم درک بهتری حتی از خودت پیدا میکنی. ولی به نسبت چیزی که گفتی یک چیزی رو به خصوص میشه گفت که یک سری جاها مردم از اثر مینستریم بدشون میاد به خاطر اینکه زبان ساده تری داره، گیراتره، حتما مساویه با بد بودن نیست، به خاطر اینکه اصلا این یک دید تک‌بعدیه که تو اینطوری به قضیه نگاه کنی که این اثر واقعا رفیق دارم اینطوری فکر میکنه و اصلا تو کتم نمیره، همیشه باش بحث میکنم، میگه اگر این اثر معروفه پس بده، نمیتونه بپذیره اثر پیچیده و خیلی خوب میتونه محبوب بشه و مینستریم، چون اکثر آدما احمقن. خب اصلا روی یعنی ببین یه چیزایی داره تو ذهنم میاد اینجوری هم بذار شروع کنم. به نظر من حالا اینو یه لحظه بحث صحبتم پیدا، این که یه اثری بخواد زیادی پیچیده باشه، یعنی بخواد قشر خاصی رو در نظر بگیره، اون هم به نظر و تو اونجا بخواد خیلی تاپ باشه، خیلی از اوقات شاید اونقدر چیز تاپی نباشه واقعا. این توی برداشتی کلی مخاطبت رو محدود کردی، مثلا آوردی همه کسایی که یک سواد به خصوصی دارن و مثلا اهل یه چیزی هستن و واسه اونا داری یه چیز خیلی خفن ارائه میدی و این خب اونا هر چیزی ارائه بدی اوکی هم با اون قضیه، میدونی اینکه تو بیای اون چیز پیچیده رو مثلا اون مفهوم حالا داستان چونم لور اون قضیه هر چی که هستش، خب هر چی اصلا مکانیک گیم پلی باشه یه چیز پیچیده‌اش، اینکه تو بیای ساده بیانش کنی، مهارت اصلی اونه به نظر من. یعنی اینکه تو بیای همه چی رو سخت کنی و بگی که اوکی گیم من یا اثر من کلا پیچیده است و مخاطب خاص داره و هر کسی اینو درک نمیکنه، اونو که خب منم یه چیزی میتونم به فرض حالا به اون هنرمندی قطعا نمیتونم، ولی میتونم بالاخره یه چیز پیچیده در بیارم. خب مهارت اینه که خب اوکی اونو میک سنس بکنی، یه کاری بکنی که با منطق مثلا دنیاش جور در بیاد. ولی اینکه بخوای بگی که نه مثلا اثری که ساده است بد است و اثری که پیچیده است خوبه، خیر، مثلا به هیچ عنوان به نظر من درست نیستش که بخوای این شکلی پیش ببری. اثر ساده مخاطب خودشو داره، قراره که ببین اینا یه مسیری ما داریم، کسی که وارد این مثلا مسیر میشه باید از این صفر شروع کنه و برسه به این صده به فرض، خب هر جای مسیری که دلش میخواد برسه. تا اگه همه مسیر مثلا 70 به بالا باشه، این 0 تا 70 چه جوری باید بیاد؟ بالاخره باید یه چیزی تجربه بکنه دیگه، بالاخره باید یه انتری پوینتی داشته باشه، تو بازم میگم تو هر مدیومی میخواد باشه، بالاخره یه زباله‌ای باید ببینه، یه چیزی تجربه کرده باشه. اینکه تو خودتو پروتکت کنی در برابر هر اثر بدی اصلا بهت کمک نمیکنه. این باعث میشه که تو اثر بد رو نشناسی، این کمک میکنه که اثر خوب رو بشناسی، اما ویژگی‌های بد شدنش رو نمیدونی. مثلا میتونی بگی اوکی این که اثر خیلی خوبیه چون این کارو داره انجام میده، ولی خیلی از اثرها هستن خوب نیستن به خاطر اینکه یه کاری دارن انجام نمیدن و اون موقع تو دیگه نمیتونی چیزی بگی چون مثلا چیزای بد رو تجربه نکردی. اینا پروموت کردن تجربه چیزای بد نیست، فقط اینه که آقا نترسین، اگر یه تجربه بدی داری تهش اینه که اون چیزو دراپ میکنی. آره این چی میگم؟ یعنی مثلا 2 ساعت فیلم 1 ساعتشو میبینید، 40 ساعت گیم مثلا 5 ساعتشو بازی میکنی. یعنی اون ترس رو من نمیفهمم، برو خوشت نیومد دیگه. حالا نظر من سر این قضیه مقدار متفاوته، من میگم دراپ نکن، شکل لذت بردن یا سوال پرسیدن تو تغییر بده. چرا من از این خوشم نمیاد؟ چرا این یک محصول بده؟ من بازم میگم معمولا این چیزها نه اینکه تجویز کنم و حتما برای همه قراره یک جور جواب بده،
ولی معمولا دیدم که آقا باعث میشه تو لذت بیشتری از اثری که خودت دوست داری باز میبری. حالا جدای از این، اینو میخواستم بگم برای اینکه جلوتر از صحبتات بود چون یاد داشتم نمیکنم، میخوام یادم نره. اصلا جدای از که کدوم اصلا مهارت بیشتری داره، یه حقیقتی که اکثر مخاطبا در نظر نمیگیرن اینه که آقا یک بازار آزادیه که چه خوب دوتا کیک توش هست. میدونی قضیه دوتا کیک چیه دیگه؟ تو کیکس، دوتا کیک هست اون تو، هم این کیک هست هم این کیک هست. نیاز آدما واسه اون عملا دیکتاتورشیپ بودنه که یک سری محصول ها کامل ریشه کن شن، حذف شن، حتما باید اینطور باشن که من میگم. یا همین الان کلیروفسکی رو اومده ملت اینطوریان که جی پی جی باید اینطوری باشه، ترن بیس باید اینطوری میبود، باید اینطوری باشه. بود یعنی چی؟ جدای از بحث کلیروفسکی رو بازم یه چیزی به خصوصی من دوستم به حرفات اضافه کنم. یک سری موقع ها خیلی لذت بخش تره. خب تو یه اثری رو پیدا میکنی که اومده به شدت خودش رو محدود کرده، یه چیز کاملا نیشه، ولی اون درصد عمقی که تو باهاش میگیری خیلی خیلی بیشتره، به خاطر اینکه خب محصول خاص‌تریه برای تو. جدای از این که تو یک پیش زمینه ای داری و به قول تو ممکنه از اول با اون اثر تو اوکی رو بهش بدی چون دقیقا برای توه، این اثرها بعضی موقع میتونن برات خاص‌تر شن، ولی چه نیازی هست واسه تعریف اینا بیایم مثلا مین استریمر بزنید؟ مثلا باز دوباره یه چیز احمقانه میشه و دوباره تو اون لوپه میفته. خیلی هم مثال میشه زد. لسافاز، اینترستلار، اتک آن تایتان من نوشتم، برزرک، یعنی تو همه مدیوم‌ها چیزای مختلف میشن. خود چت الان مثلا علیرضا اینو نوشته که تو موزیک هم خیلی موضوع حس میشه. اگه آهنگ رو همه گوش بدن میشه MPC میوزیک که لفظای جدید. ببخشید دقیقه که بازم حتما موزیک خوب بوده که این همه دوستش داشتن. اون چطور خوب بودنه هم باز یک بحثیه که چطوری خوبه و چه هدفی رو به دست میاره و در اون راستا میتونی مثلا بگی چیزه. اینطور نیستش که همه دارن گوش میدن در نتیجه خوبه. اون خوبی که داری میگی خیلی با تعریف جنرالی آره خوبه، ولی خب وارد اون چیز تکنیکال شدن یا نشدن هم یک بحثه، ولی میخوام درگیر اون قضیه نشم. به خصوص همین این چیزهایی که مینستریمه پس بده فلانه بساره و حتی بحران هویت فرهنگی این عملا تو از اون مسئله مصرف هنری یک نفر داری استفاده میکنی تا تهدید کنی، تا بگی که داری به یک کامیونیتی خاص خیانت میکنی، تبدیل به یک ابزار قدرت میشه نه یک سلیقه خاص. تو توانایی این رو حتی دیگه عملا نداری که به صورت سلیقه‌ای بگی آقا من این چیز رو دوست دارم، چه مینستریمه چه نیست، و اونقدر درک، شعور و سواد دارم که متوجه حقیقت قضیه نسبت به یک سری چیزا هستم، چه تاثیر رو مارکت میذاره، چه تاثیر فرهنگ میذاره، تکنیکالی این اثر چطوریه. ولی خب آقا ایمان ای بابا نوبت اومدیم بهت دادیم فرار کردیم. تایمینگ رفتن من با سوال تو خیلی خوب بود، یعنی من نمیفهمم. من دیگه من اومد صحبت قشنگی شدم که خب اینجا تموم ایمان من رفتم دیگه، من کاری ندارم اینجا. اونجا داشت اصلا عالی بود. ببین کلیت حرفات که موافقم، خب یعنی اگه بحث نظر دارن رو اون بخواد باشه بیشتر صحبت ما البته موافق مخالفی خیلی نداره، یعنی جفت اون موافق متاسفانه صحبت هستیم. یه سری جاهاشون نتیجه گیری نمیشه نه اینکه نتیجه گیری نمیشه کرد بیشتر وسط حرف من بگم، نه اینکه نتیجه گیری نمیشه کرد بیشتر بحث اینه که واقعا به نظرم مثل صحبت معمولی هم همینطوری میره جلو. من باور دارم که اگر یه آدمی بیاد اینجا که مخالف باشه، اگر باز با یک آگاهی داره اون مخالفت و اون نقطه مد نظر خودش رو اعلام میکنه، تهش اینه که همیشه بگم اوکی واقعا همین تموم میشه. اون تلاش آدما واسه اثبات چیزی یا تغییر شخص مد نظر به اون مسیری که ذهنی خودشون که فکر می‌کنن درسته همه چی رو
خراب میکنه نظر خیلی شدید. آره همون نتیجه فلوچارتی دیگه، یعنی اینکه تو بخوای بگی که آره اینجوریه که پس بله نه پس خیر، مثلا همچین نتیجه بخواد بده که پس ما مخالفیم یا موافقیم. نه، غیر از اون هم‌مسیر شدن است، یا ما حرف میزنیم و تو یه پوینت آف ویو به من میدی، من یه پوینت آف ویو جدید به تو میدم و لزومی نداره که حتما تهش نظر من عوض شه یا تهش نظر تو عوض شه. صرفا دیدگاه‌های جدید و این بحثا به نظر من خیلی جالب ترن تا اینکه صرفا بخوای قبول کنی یه چیزی رو یا بخوای مثلا مخالفت کنی باش. آره آره من یه مقدار درگیر بودم، داشتم اسنپ میگرفتم بذار رشاف کنم، پاشو داشتم پایینم نگاه میکردم، عذرخواهی میکنم به خاطر این بودش. ادامه بده. من خونم تو اینستا کسایی که باشون حرف میزنی و دارن به گوشیشون نگاه میکنن، دائما به ساعتشون نگاه میکنن، به حرف تو اهمیت نمیدن. من نمیدونستم آقا ایمان، ولی الان که دوربین رو بهم دادی متوجه شدم. این حرف رو نزن، دیدی که چجوری داشتم روحت رو نگاه میکردم اول صحبت مجبورم نکن دوباره اونجوری نگاه کنم. نه میچرسن، اصلا منتظر بودم الان اینجوری یه باری که میتونی نگاه کنه خجالت میکشم. خیلی ویرده واقعا ویرد. آخه ببین یه چیز احمقانه وسط بگم، یه حرکت خیلی فریکی که من جدیدن میزنم و یه سری جاها بهش فکر میکنم میتونم چقدر مزخرفه ولی نیاز داشتم بهش عادت کنم. دیدی میگم 15 ثانیه بیشتر نمیتونی به چشم طرف نگاه کنی. میرفتم با طرف نیم ساعت صحبت میکردم 20 دقیقه به چشمش زل میزنم. شنیدن راحته، تو موقعی که میشنوی راحت میشه نگاه کنی، موقع حرف زدن سخته بخوای نگاه کنی. و من تو هر دو حالت این قضیه ولی تو هر دو حالت قضیه به چشم طرف یه جور زل میزدم که دیگه خودم اینطوری بودم که زیادی دیگه دارم تنشن میره بالا. خیلی سخت میکنه، خشن سنگینی نگاه حس میشه وقتی طرف نگاه میکنه. یه چیزی که من هر صحبتی میکنم تهش به این میرسم که واقعا یکی از بدترین کارهایی که میشه کرد اینه که همین فلوچارتی فکر کردنه که اگر یه اتفاقی رخ میده تو سریع برچسب بزنی که اگر A رو انجام داد این مثلا جزء دسته A است، اگر B رو انجام داد جزء دسته B. نه آدم میتونه هزار تا نظر مختلف داشته. من خودم میخوام حرف بزنم خیلی از اوقات مثلا یک موضوع رو میخوام بگم که مثلا چون یه چیزی که تازه تجربه کردم میگم من فعلا از این بازی مثلا خوشم اومده، یا مثلا فعلا از تا این جایی کتاب خوندم مثلا خوشم اومده. میگم خب اوکی شاید مثلا بیشتر برم جلوتر برم توی بازی یا مثلا 2-3 روز بعد حتی نظرم عوض شه. این گاردی که نه تو اون موقع گفتی فلان و چیل نظر هر کس عوض میشه دیگه. اصلا بعد باز دوباره نیست، یعنی تو سعی می‌کنی که پیشرفت کنی تو این نظر دادن. بعد این نیستش که بگی اوکی مثلا زیر حرف زدن نیست، یعنی عوض شدن نظر با زیر حرف زدن دو تا مسئله کاملا متفاوته. من دارم به این فکر میکنم که دوباره بحث داره میره سمت اینکه دیکته آدمو بخاطر به خاطر اینکه واقعا مسئله همینه. ما آدما تکبودی نیستیم، اکثر آدما تکبودی نیستن، ولی خیلی جاها بقیه رو تکبودی میبینیم، بعد همیشه پیچیده میکنیم قضیه. یعنی همین که تو میگی مثلا من میخوام دست خودم باز بذارم برای اینکه پیشرفت داشته باشم تو نقد خودم یا نظر خودم یا حتی احساسات خودم نسبت به یه چیزی تا به نسبت باز زمانی به اون تغییر بدم، طرف اینطوری که تو باد هوایی و با یک سری برچسب‌های این شکلی حالا تو رو میزنه. و در راسته همین حرف یه چیزی میتونم بگم که هم به این میخوره، هم چیزی که جلوتر گفتم میخواستم بگم. یه مشکل بزرگتری هست تو واکنش مخاطب و رفتار مخاطب و بلد نبودن چطور مخاطب خوبی بودن. و یکی از چیزایی که در راستای این قضیه مثلا میشه گفتش اثبات کردنه. تو میای میگی برزرک فن اینطوریه و طرف ببین اصلا اکثر اون صحبت‌ها یه چیز تریگر کننده است، ریج بیته. خب فقط یک تلس که میخواد تو رو بندازه اون تو و تو رو درگیر یک حماقت و مغلطه‌ای کنه که هیچ بردی توش نیست. هر چقدر تو با منطق صحبت کنی بازم دقیقا همین قضیه که الان تو که باد هوایی یه بچه دیگه زده میشه، هیچ کاریش نمیتونی بکنی. و یه چیزی که ناراحتم میکنه این شکل طرفداران، مخصوصا خب اثرهای مینستریم مشخصا مخاطب بیشتری دارن، مشخصا آدم اون شکلی اونجا بیشتر میبینم که طرف حالا میخواد ثابت کنه که اون اثر عمق داره، حالا میخواد ثابت کنه که اون اثر مثلا چطور خوبه چطور خوب نیست، یا خودش رو یا اثر رو دائما، در صورتی که اصلا نیازی به همچین چیزی نداره، نیازی به هیچ کدوم از اینها نیست. اثر بده من دوست دارم، تموم شد. میدونی بده من دوست دارم،
و هیچ جوره دیگه تو این اجازه رو نمیدی که طرف مغلطه کنه بپیچونه و بحثو به شکل احمقانه‌ای از طرف خودش جلو ببره. ولی این توانایی تو اکثر مخاطب‌ها نیست و آزاردهنده است. اینطوری هم که چطور از اون اسکیل توی کامیونیکیشن میاد، چی میاد، چطور نه توانایی تعریف اثری که دوست داری هست، نه توانایی ابراز خود نسبت به اون، نه یک نقطه نظری رو داشتن. I don't know. I don't know. یه واقعا بچه سوال خوبی هم پرسید تعریف مخاطب خوب چیه؟ اینو من اینجا دیدم گفتم تا یادمون نرفته. از نظر تو چیه کیه مخاطب خوب؟ چی پرسید؟ نمیدونم اخوه درباره نه علیرضا بهش این چیزا رو نیار. ببر من نیومده اصلا، فکر کنم قد شد. دیگه من تعریف از چطور اصلا آخه مخاطب خوب یه تعریف های این شکلی میشه یک دوباره میخوره همون تعریف. برچسب زدنه ها، ولی آره خب هم همون برچسب استریوتایپ زدنه ساختنه. است، هم یک تعریف کلی من میتونم بدم. به این سادگی نیست که مخاطب خوب یعنی این. نمیدونم مخاطب خوب چطور میشه تعریف کرد. نه به خاطر اینکه نمیدونم، کلا به خاطر اینکه الان واقعا این حس میکنم یه سری جاها دیدی اگه حتی به مثلا درست از خودت دفاع کنی باز دوباره تو تله افتادی، نباید هیچ کاری بکنی. حس میکنم اینم یه همچین مسئله ایه. خب اگر من چک لیستی بیام 1000 تا لیست بچینم که مخاطب خوب یعنی چی، بازم توی اون تله افتادم، بازم ساختار گذاشتم و بازم دارم اشتباه میکنم که همچین تعریفی رو چیز میکنم. اما بزنیم از این مزخرفیات، بزنیم از این مثلا منطقی بودن ها و در نظر گرفتن 6000 تا جهت. مخاطب خوب به نظر من مخاطبیه که متوجه میشه احساسات خودش نسبت به اثر و یک درکی داره از شرایط نسبت به خودش، از اثر نسبت به بقیه چیزها و از حقایق چیزها آگاهه و اجازه نمیده که اون حقایق به احساسات خودش برتری داشته باشن یا برعکسش. یک مسئله مثلا کلی شده‌ای که الان هستش و صحبتشه، مرگ ابجکتیویتی یا سابجکتیویتی، یعنی هیچ کدوم از اینا وجود ندارن و هیچ تعادلی رو مخاطب تو هیچ کدوم از اینا نداره. اگر اون تعادل باشه به نظر من این یک مخاطب مثلا خیلی خوبه در یک تعریف کلی که بتونم جواب بدم و نپیچونم، میدونی، از زیرش قصر در نرم. به نظر من خیلی خلاصه بخوام بگم میشه گفت جنبندی حرفای توی و نظر خودم هم هست. حالا کلا میشه بستش داد حتی به انسان خوب ولی در کل به نظر من اون حالا مخاطب خوبی که الان به فرض این راجبش صحبت میکنیم کسی که اون آگاهیه رو داشته باشه نسبت به خودش که آقا من الان از این اثرت خوشم میاد و کیف میکنم باش، اوکی دلیلش اینه مثلا فلان. لزومی نداره من نالج خاصی داشته باشم تا یک اثر لذت بخش باشه. میگم من سری فیلمایی دوست دارم که هیچ دانشی نه سینمایی چیزی ندارم، مطلقا نداشون، ولی حال میکنم باش. تو بفهمی که آقا من این اثر رو دارم بازی میکنم چون میخوام سرگرم شم، این اثر رو دارم بازی میکنم چون میخوام مثلا این چیزی یاد بگیرم، این کتابو دارم میخونم برای اینکه مثلا با یک دوره تاریخی مثلا آشنا بشم، بدونی که آقا مثلا حداقل مسیری که داری میری چیه. خب و اینجا حالا ببینیم چی میشه نباشه. و این کمک میکنه که تو بتونی راحت‌تر تصمیم بگیری، بتونی بهتر فکر بکنی وقتی میدونی چی میخوای. وقتی میدونی چی میخوای مثلا برای یک سرگرمی میری تو یک بازی دیگه اینجوری نیستی که ای بابا اینجا چرا گیم پلیش اینجا مثلا آی فریمش رو رعایت نکرده من بیام اینجا مثلا داج بدم اینجا چیل بابا رو مثلا داری بازی میکنی دیگه، مثلا نشستی آخر شب داری مثلا فان تو داری دیگه، اونور داری مثلا میخوای استوریو ببری جلو دیگه میفهمی که آقا من رو دیالوگا باید مثلا تریگر بشم، باید حواسم باشه دیالوگا مثلا چه جوری، آیا خوب هست خوب نیست، استوری رو پیش ببرم، مثلا اون کاتسین رو اسکیپ نکنم. بدونی چی میخوای راحت‌تر میتونی تصمیم بگیری و در نهایت نظرت هم بدی. به نظر من یکی از هزاران معیار یک چیز خوب اینه که به اون یک فرد خوب حالا به اون مسئله که داره انجام میده حالا هر میدیومی هستش آگاهی داشته باشه و آگاه باشه. دوباره تکرار بکنم هم حرفم خیلی کوتاه در تک کلمه،
وجود اون تعادل و ظرافته، یعنی ظرافتی که همین میگیم مخاطب متوجه بشه چی کار میخواد بکنه و ظرافت متوجه شدن یک سری حقیقت ها بازم. یعنی اینکه آره مثلا همین یک مثال های مدرن بزنیم، اثرهای ووک هست. خب به جای اینکه تک بودی به قضیه نگاه کنی که این اثر ووک من کلا هضم میکنم، تو اینطوری نگاه کن که اولا که همه چی سیاسته باشه، اینکه تو تخت چی کار میکنی هم سیاسته، تو درکی از این قضیه نداری که حالا که این مسئله ووک اومده مثلا جبهه میگیری، مثلا یک درکشوری از خود نشون میدی. حالا ووک ما قبلا با بازی ها چی کار میکردیم وقتی با سیاستش مخالف بودیم یا با نظر یک کرکتر بازی میکردی؟ میگفتی من با نظر این مخالفم. چی میگم؟ میگفتی من با این یه تیکش مخالفم. یارو الان از 400 ساعت بهترین تجربه زندگیش میزنه چون یه جای NPC سیاه داره. لایک یه چیز احمقانیه، ولی یکم دور از بحث، نمیخوام زیاد سر این قضیه سوارشم چون خصوص اوکی همیشه بحثمون این جامپر رو داره، یعنی همیشه راجع به هزار چیز صحبت میکنیم، تهش هم همیشه مثل دیک به آدما که اینقدر چیز میکنن چیزو. ولی خوشحالم اینو گفتی و این درک رو از این قضیه داری که واقعا لذت میبرم. یعنی یه لذت خاصی هست توی این که میدونی یک سری چیزا نیاز به یک توضیح خاصی داره، یک ریزبینی و توجهی به چیزها داره و توجه نکردن به این چیزهای ریزم خودش یک شکلی از بی اهمیتی مغلطه و ایناست. و سر همین یه سری جا حرف که میزنم یه بخش چیزی که الان اینجا من نوشتم تو میگی اینجوریام که خدا شکرت. مثلا همین شین کالچر رو نوشته بودم که یک خجالت زدگی، یک نشون بی سلیقگی داری میدی به اون کسی که مثلا یک اثر مینستریم دوست داره، یا اگر تو بیای بگی هنر شخصی نیست، اصلا توهین به تجربه زیسته، اصلا تو زیستن رو داری سوال میبری. هر کدوم از ما یه پیش زمین داریم در راسته سوگواری، بحران هویت، عشق فلان، و آقا تو این اثر یهو تاچ کرد دیگه. یعنی میدونی الان اصلا یک برای من خیلی اثر عزیزیه. خب و اتفاقا من از اون آدمایی هم که وقتی توی اینترنت میبینم انقدر بحث حول محورش هست ناراحت میشم. اینطوری هم که هم واسه اون طرفدار ناراحت میشم، هم واسه این آدمی که نمیتونه انقدر از این چیز لذت ببره و همه چیش رو ریده رو این چیده به این چه لصافاز برینه ناراحتم و یه حس بدی میده. یعنی یه حس دقیقاً همون قضیه چیز هست، ما دائما صداقت رو قضاوت میکنیم بعد انتقاد میکنیم چرا آدم ها صادق نیستن. تو ببین با یه آدم صادق چی کار میکنی، ببین چه بلایی سرش میاری. این نمیخواد صادق باشه واقعا، یعنی اصلا دلیلی نداره که چیز کنه، چطوری بهتر نظرشو بگه واقعا. مثل چیزه مثل این خیلی تو مخه دیگه. من خودم مثلا پیش اومده و حضور ذهن ندارم خیلی، ولی کلا تو ذهنم دارم این قضیه که من یه سری چیزا رو تجربه می‌کردم و دوستشون داشتم، ولی مثلا خیلی صحبت نمی‌کردم ازشون. میدونم که کسی مثلا یا دوست نداره یا اگر مثلا راجبش صحبت می‌کردم اینجوری که حاجی مثلا این آشغالو مثلا تو خوشت میاد، یهو سری لیبل میزنن که تو پس از اینایی هستی که فلانه، تو از اینایی هستی که من مثلا با اون حالی کردم یا اصلا به هر دلیلی. اون ببین یه گلدن تایمی هست سری از اوقات واسه آدمو رخ میده، یعنی اون محصول اینقدر تو زمان خوبی به دستت میرسه، مهم نیست چی باشه، اینقدر سر جای درستی نشسته که اصلا تاثیرشو میذاره. و حالا شانس تو مثلا واسه یک بازی خیلی بد بوده اومده این تاثیر رو گذاشته، واسه یکی مثلا شاید یک کتاب خیلی خوب بوده و اینکه واسه تو مثلا یه بازی یک کتاب مثلا خیلی خوب بوده، یا واسه من یک چی گفتم به سلام یادم، اگه این واسه تو کتاب خوبی بوده واسه من یک بازی بدی بوده، لزومی نداره که چیزی که رو من تاثیرگذار بوده بد بوده و واسه تو خوب بوده. این بار اعتماد حرفمون رو بردی زیر سوال که ای بابا، یعنی پیش میده در این حالت ممکن حرفمو زدم، یعنی اگر میخواستم هم نمیتونستم، آیلتسی حرف زدم باشه. اوکی پیش میاد، ولی اون زمانه مهمه که واسه اون چیز رخ میده و تاثیرشو میذاره. مثلا به این توجه نمیشه. یه سری از آدمو این تو یه سری موقعیتای قرار میگیرن، چه خوشحالن چه ناراحتن چه غمه چه مثلا خوشحالی، ربطی نداره به این قضیه. یه اثری رو تجربه میکنن و خیلی واسهشون عزیز میشه اون اثر،
دیگه ربطی نداره، دیگه ایراداشو کاری ندارن، میگن اون انقدر به من کمک کرد تو اون بازه زمانی. خیلی هم هستن اینجوریان، یعنی مثلا من و تو مثلا یک 4 نفر دوست داشتمون نیستن، خیلی از آدم اینجوریان که یه کاری باهاشون میکنه اون اثر تو اون زمان که مثلا هیچ بازی دیگه این کارو براشون انجام نداده یا هیچ اثر دیگه این کارو انجام نداده واسهشون و همین خیلی خیلی مهم میکنه اون تجربه ها رو. یعنی میگی صحبت رو بریم راجع به متافوری فانتزی. گوتی. ولی در مثلا یه اثر چیزی که به صورت کالکتیوی آدم اینطوری هم بده، من حتی خودم هم اینطوری هم بده ولی عاشقانه دوست داشتم گاد آف وار رگناروکه. ببین تضاد میتونی بگی تو این حرف هست، میتونی بگی دابل استاندارد بودن هست، ولی من میدونم قضیه چیه، میدونی، و همین کافیه. من میدونم، یعنی آره خیلی قشنگه یک سری جا به اشتراک بذاری نظر تو. من که اصلا عاشق این چیزم، این اشتراک گذاشتن اون حسه به خصوصه. ولی خب یه کاری با آدم میکنن، من هر از گاهی مثلا به خودم میام، اصلا ناراحت شده بودم پارسال سر این قضیه. من دیدم تو 4 سال تو چنلم راجع به اثر مورد علاقه‌ام صحبت نکردم. اصلا باورم نمیشه اینو. راجع به همه چی صحبت کردم، راجع به اثر مورد علاقه‌ام مثلا هیچ ویدئویی نیست، هیچی نگفتم. چون چجوری میخوای توضیح بدی؟ چجوری میخوای بگی که بابا تو دارک سولز 1 اشلیک سر تو میگیری بالا میگه من یهو حس میکنم مشکلات خانوادگی حل شد. چجوری بگم اینو؟ ای خدا. الان من این اثر یک بار تجربه کردم بعد ولش کردم کامل هستم. من یک مخاطب حساب میشم. من حس کنم به لحظه‌ای که تو اون اثر رو شروع به تجربهش کنی تا لحظه‌ای که تمامش میکنی تو مخاطب اون اثر هستی، حتی بعدش هم هستی. یعنی میخوام بگم لزومی نداره که حتما تموم کنی یک چیزی رو. تو اگر ولش کردی یک مخاطبی بودی که به هر دلیلی مثلا لذت نبرده. دلیل این نیستش که تو مخاطب اون اثر نبودید، بالاخره تو با اون یک اینتراکشنی داشتی، حالا هر مدیومی که بوده، پس قطعا تو مخاطبش هستی. تو نمیتونی بگی مخاطبه یه اثری نیستی ولی تجربهش کردی، یه مقدار سخته. ببین تو این معنای خیلی چیزش باید، یعنی به عنوان مخاطب رو به عنوان فن نباید در نظر بگیریم، یعنی صرفا آدینسه، یه کسی که اون محصول رو تجربه کرده، صرفا همین بخوای در نظر بگیری، نه اینکه مخاطب رو بخوای فن تجربه کنی. اون موقع خب فرق میکنه. یه ذره مخالفم، یعنی با حرفت نه، فقط اون بخش اولش نمیتونم من شخصا. ببین من مثلا اینو میخواستم بگم، تو کلن سعی کن مخاطب خوبی باشی، نیاز نیست مخاطب اون اثر باشی. خب به خاطر اینکه من شخصا اگر یک اثر رو دراپ کنم این اجازه رو به خودم نمیدم بگم مخاطب اون اثرم، و به نظرم خیلی چیز منطقیه. خودم رو زور نمیکنم تمام کنم، خوشم نیامد ولی نمیام مخاطب اون اثرم، و چون این اثر رو تمام نکردم مخاطب بدی نمیکنه. ولی اگه حرفت اینه، مثلا من این بخشش رو نمیتونم بپذیرم که من مخاطب اون اثرم، نه نیستم، یعنی هیچی نیدم ازش. این یه ذره بحث تعریفی خود مثلا کلمه و اینا میره یه مقدار. خب چون اگه بخوای خیلی دقیق نگاه بکنی، تو لحظه‌ای که اون اینگیجمنت شروع میشه با اون اثر، تو مخاطب اون اثری، تو داری اون اثر رو دنبال میکنی، میخواد 30 ثانیه باشه، میخواد 300 ساعت باشه. خب به نظر من هیچ فرقی نمیکنه. اینکه حالا تو داری رو اون حساب میکنی آره من احساس نمیکنم، اجازه نمیدم بخوام که بگم مخاطب این اثرم، نه، تو مخاطب اون اثر هستی، اما اون جایی که تو داری راجعش صحبت میکنی تعریف خود کلمه مخاطب دیگه نیستش، یعنی یه قسمت دیگه که داره، یه بخش دیگه از مخاطب بودن که داری صحبت کنی. مثلا یک مخاطب خوب بودنه، مثلا یک مخاطب لویال بودنه، چیزا این مدلی، یه سری ساب ژانر مخاطبه. میگی چی میگم؟ درگیری با کلمات در نظر بگیری، آره بیشتر اون بحث کلمه ایش میشه. ولی خب نمیشه بگی، واقعا نمیشه بگی تو مخاطبه یه اثر نیستی ولی تجربهش کردی، اصلا غیر ممکنه همچین چیزی. یه ذره پارادوکس عجیب غریبه بخوای میگم خود کلمه‌ای و لغتی بخوای در نظر بگیری. چون نمیدونم بعضی گفتم هم اولش یا نه، ولی تو اصلا مخاطب خودت چطوری تعریف میکنی. ولی خب به قول تو کلمه‌ای اصلا رو شروع تجربه کردی، مخاطبش دیگه تموم شد. اصلا تو $60 رو بدی تجربه نکنی اصلا رو باز مخاطبشی آماری اونجوری بخوایم چیز کنیم. ولی خب دیگه آماری حتی وقتی تو اون مرحله هم حساب میشه، وقتی اصلا مخاطب ها رو این شکلی در نظر میگیرن که چقدر از این اثر فروخته شده، یعنی تو از لحظه‌ای که داری اون هزینه رو پرداخت میکنی مخاطبی.
حالا اینجا چون تو ایرانی یه باگی داره که خب میتونی کرک تهیه کنی و مخاطب نباشی. این میشه اینکه تو تجربه کنی ولی مخاطب نباشی. این یه چیز رندوم و سابلند ایران کوتاه میشه. بگم، خیلی راحت میشه بفهم. حل چیزش کرد، به نظرم اونقدر چیز پیچیده‌ای نداره. یه بحث واقعا احمقانه است. من همیشه اینو خیلی هم تکراری میگن تو پول ندادی نظرت ولید نیست. بعد من اینطوری خب من این نظر رو دارم، حالا $60 رو میدم حالا ولیده، چه فرقی کرد، نظرم همونه. میگن نه تو $60 رو بدی نظرت شدیدتر میشه. اینجوری هم که نه بازم همونه، بازم فرقی چه نمیکنه. ربطی داره؟ نمیدونم واقعا اینو قبول داری دیگه با یعنی ما داریم ساده نگاه میکنیم به قضیه، نمیدونم تو خیلی مشخصا بحث ربطی به این نداره که تو تکراریه. پولشو دادی یا ندادی، اصلا ربطی نداره. تو نظر راجع به اون اثر اینه دیگه، تو تجربهش کردی. مهم اون تجربه هست که آقا من تجربه کردم و اون موقع اون تازه یک مقداری میتونه رو ولید یا این ولید بودن نظر تاثیر بذاره. ولی اینکه خب من پول دادم یا ندادم ربطی نداره واقعا. اسم تجربه هست که نمیبرم، مهمه. بازم بین رفیقای خودم دقیقا اینا که هاردکور اینجوریه و اینطوریه که به من میگفت ببین باور نمیشه 2 ساعت من نظر دادم راجع به اثر، گفت تو $25 ندادی نظرت ولید نیست، $25 میدادی نظرت بدتر یا ممکن بود حتی خوبتر باشه. تاثیر میذاره ولی ببین نه آخه تا اون حد. ولید یا رو این ولید بودنش تأثیری نمیذاره. یعنی تهش رو اینه که آقا تو حالا که پولش رو پرداخت کردی میای میگی که حالا من همه این حرفایی که زدم نسبت به $25 مثلا نسبت به $40 میارزه این بازی یا نه. یعنی تو بحث پرایسینگش میری، یعنی یک کاتگوری دیگر رو بخوای مثلا صحبت کنی اون موقع آره تاثیر میذاره روی که نظرت ولید هست یا مثلا این ولیده. چون تو هزینه‌ش رو نداری تو نمیتونی راجع به این صحبت کنی که آقا میارزه مثلا یه چیز. اونم میتونی، یعنی چون بالاخره درکی از واحد پولی داری و تجربه که خودت کسب کردی. ولی بالاخره یه فرقی میکنه اون پول مثلا ازت کم بشه تجربه کنی یا نه. اول حالا که با خیلی راحت تجربهش کنی بعد تصمیم میگیری حالا پول رو بدی یا نه. خیلی فرق میکنه این دوتا. ولی اون موقع مثلا میتونی تصمیم، ولی اینکه کلا تو بخوای در نظر بگیری که آقا چون پول ندادی نظر شما فاقد اهمیته و مثلا ولید نیستش، حالا اهمیتش که چی. حالا به این اصلا میخندم نمیتونه وسط اینقدر حرفت. عجیبه همچین چیزی. آره. نمیفهمم یعنی چی. خیلی غیر وسط قابل حرفت به این درکه. میخندم که اکثرا هم اینطوری شروع میکنن بابا ایرانی پول نداری چی زر میزنی. چی بگم، من الان قیافه بلا رمزی رو تو لحظه بس حالم به هم میخوره ولی بازم سریال هفتگی میبینم. ببین حالا یه سری حرفا رو من دارم کلی میزنم، اینو بچه‌ها در نظر بگیرید مثلا، و شرایطی هم هست. خب بزرگترین چیزی که آدم‌ها نیاز دارن سیچویشنال اورنس، که آقا توی این چیزه به خصوص مثلا لسافاز الی یه جوریه که قیافش کل سریال رو من تاثیر میذاره. به خصوص نمیتونم توی این سریال بگم حالا کل سریال میبینم الیو خوشم نیومد اون یه مورد فرق کنه، چون میدونم این بحثو کجا کردی یه مقدار کشوندم عقب این صحبتو. ولی آره چرا چه پول دادن داره، چون اصلا تجربه کردی دیگه خیلی زیادتر از اون چیزی که دقیقاً. فکر میکنی این صحبت رو دیدم بهتو متاسفانه. بحث اثرهای مینستریمه و اصرار مخاطب نسبت به اینکه پیچیدگی های اجتماعی و روابط انسانی که توی این قضیه هست و ایموشنال نامبینگ و تمام چیزهایی که میشه چسبون نسبت به این مسئله که چطور ما یک نفر رو بیارزش میکنیم به خاطر اینکه یک اثر مینستریم دوست داره یا خودمون زیر سوال میبریم و صحبت این شکلی تا یه حد کلی. اینو چون صحبتت من این چیزی خیلی خیلی رندوم عذرخواهی میکنم میگم من داشتم نگاه که الان تو تصویر خودم و تو استریم آوردم میبینم خیلی چیز فردوسی پور میگم مثلا یه دستم حرکت میکنه و خودکار و اینا خیلی چیز رندومی بودش که یه رفت تو مخ خودم مثلا میگم که من باید اینو بگم ببخشید. حالا اوکی فقط من باید سرچ کردم فردوسی پور کیه. عادل تا این فردوسی حد پور. نمیدونم. آها عادل فردوسی پور. عادل رو میگفتی؟ ندیدم مثلا تا بله حالا بله ولی خب عادل عزیز. بله فوتبال من کلا صفر. من یه دالت ولی دست اینجوری من خیلی فوتبال صفرم ولی رندوم دیگه آدم میبیندش یه 91 ایران میدیدن. این موضوعی که دیگه بچه‌ها تو چت گفته آخرین موضوعی که گفته من اصلا ویدیوش کردم، یعنی همین که نظر بدیم یا ندیم مثلا اینقدر واسه این قضیه مهم بوده اینکه تجربه نکرده نظر ندیم یا تجربه نکرده حداقل ترول نکنیم، میدونی یعنی که رو حسابی که 4 نفر چیز گفتن خب بازارش داغه، منم یه عکسی رو از بازی میبینم و اینجام که حاجی این چه شتیه واقعا مثلا خب برو
یه ذره 4 تا ویدیو ازش ببینی، رو عکسی که یه نفر ترول کرده همونو تو مثلا ریتوییت نکن و بیا بگو که حاجی این چه شتی. حالا برو خودت هم یه سری چیز ببین، اون نفر اولی که ترول کرده احتمالاً دیده، یعنی خودش رفته تو بازی کرده و اینجوری که حاجی این چه شتیه، با مثلا 30 ساعت تجربه‌ای که من داشتم. الان تو میای اون نظرش خب خیلی هم عزیز و درست و اینا، اصلا ترول هم بکنه مثلا خیلی منطقی هم هست، ولی که تو میای تو که هیچ زمانی نذاشی رو اون اثر و تجربهش نکردی، بیای از مثلا اسکرین شاتی که اون گرفته بذار اینجا، ببین که باورم نمیشه این مثلا این چه شت شو یکی افته مثلا زباله است نرید سمتش و اینا، یه ذره واسه من نمیره تو کتم میدونی، تو کتم نمیره که یه ذره عجیبه این رفتار که بخوای اینجوری. و همین باعث میشه که خیلی از آثاری که دارن میان قبل از اینکه بیان کوبیده میشن بدون این مثلا کسی که اصلا تجربهش کرده باشه. یعنی تو مثلا یک تستی انجام داد، بتا تستی بوده یا آلفا تستی بوده، هر چیزی بوده، یه سری تصاویرش اومده بیرون و همه اینجوریه که هولی شت حاجی این چی بوده. اوکی این مثلا بتاش بوده، این درست میشه، حالا بذار بیاد بازی تجربهش کن و اون موقع حالا باز نظرتو بده. دیدیم ما البته خیلی هم بازی‌ها مثلا اینجوری بودن که بد بودن اومدن خوب شدن و خوب بودن اومدن بد شدن، یعنی دو طرفش هست. خب یه ذره سخت چجوری مثلا میتونی همچین حرفی بزنی وقتی تو دو طرف این قضیه رو دیدی؟ این چیزی که میگی بازم شرایط داره، اسمش یادم نیست، ولی حتی اگر یک سری شباهت ها وجود داشته باشه و ثابت بشه یک سری چیزها به نسبت حرفی که زدی و مثلا پیش بینی که داشتی، هنوز منطقی به رفتار و حرفت نمیده که قبل از اینکه بازی بیاد داری کلش رو نقد میکنی. حالا چه حرف درست باشه چه نباشه، یعنی اصلا نباید وارد اون لول بشی که حالا حرفش درست در اومد یا در نیامد، از اول اشتباه کن اصلا همش حرفایی. و آره اینجور چیزا هم اذیت کننده است که چه اصلا مینستریم باشه چه نباشه، الان ملت درگیری چیزای احمقانه ان که عجیب و غریبه، اصلا نیومده میزننش و واقعا هم تاثیرای عجیبی میذاره. متافوری فانتازیو بابا مخاطبش کمتر شد به خاطر اینکه هنوز میگن گیم ووکه، مخاطبش کمتر شد به خاطر اینکه میگفتن لوکالیزیشنش رو کسی انجام داده که ترنسه. هوکرز بهترین لوکالیزیشن رو داشت تو بازی چند سال اخیر. خب یعنی و یا حتی متاهار چیه اون یارو یوتیوبره یه بحثی انداخته که این باعث شد مثلا خوندم که الان میگه واسه مردم انقدر عشق و پشن اصلا زیر سوال رفته، بی اعتبار شده، بی ارزش شده، اصلا معنی نداره که اون روش دسترس پذیری به بازی مهمتره تا تجربهش. مثلا اینکه بازی ها رو دارن به من دیجیتالی میدن، من کلا دیگه سراغ اون بازی نمیرم. پس عشق به فرانچایز چی شد؟ این اصلا مورد علاقمه چی شد؟ اوکی تو میتونی یه جنبه سیاسی داشته باشی، تو میتونی یک سری اعتراض ها رو بکنی ها، ولی میدونی حرفا همش پر از تضاد و صفر و یکی بودن و غیر منطقی بودن یا حتی یه سری جا غیر انسانی بودن. خیلی حساب تو ایران سنگین تره تا اون هیومن دیسنسی، ادب انسانی و در نظر گرفتن احساسات و اینا. اون غیر انسانی بودنشو من واقعا به معنای غیر انسان بودن، یعنی لیترالی خود کلمه شد بیشتر تو ذهنم اومدش. و اینکه آقا خب یعنی مثلا انسان و ربات مثلا این چیزای مدلی، خب تو کد نویسی نشدی که، خب فکر میکنی نظرت عوض میشه بالا پایین میشه، که بیاید خیلی چارچوبی به قضیه نگاه بکنی تو هر زمینه ای این خیلی بده. یعنی حالا میرسه به اون قضیه دوگیم بودن و اینا، اوکی تو سعی میکنی سه چارچوبی واسه خودت بسازی، سلیقت رو پیدا میکنی، ولی اینکه یه سری چیزا رو خیلی سفت بچسبی بهشون میگی نه اصلا تو این چارچوب نباشه امکان نداره من چیز کنم. با من خودم جی آر پی جی بازی نکرده بودم، متافور رو پارسال بازی کردم، بهترین بازی پارسالم شد. سنگین تا تاش اینجوری حاجی این باید گوتی بشه، ولی که میدونستم گوتی متریال نداره، ولی اینجوریام که آره باید گوتی بشه. از اون ور مثلا من بازی ترسناک بازی نمی‌کردم، پارسال نشستم ریمیک سایلنت هیل بازی کردم، کلی عشق کردم باش. من که این سگ میترسیدم واسه فاز بازی ترسناک من ندارم، ولی بهم چسبید و حال خوب. این یه ذره دست و بالتو باز کن و بیا بیرون از اینجور چیزا، بعد یه سری فکرای جدید اینکه تو بیا بعد آخه میدونی میذارن اینا بهشون مسیر فکر کردن بده. یعنی تو وقتی چارچوب رو میسازی، حالا نگاه نکن که یک چارچوب بسته است،
که تو از اینجا نمیتونی خارج بشی. این چارچوب میاد یک جایی تو رو میذاره روی یک مسیری، یک ریلی میشه که تو از نقطه A اگر این اتفاق بیفته مستقیم میری به نقطه B دیگه، مثلا کاری نداری چند تا مقصد ممکن، چون داره مثلا چون 10% اول مسیر شبیه اونه و پس اگر این 10% اول شبیه ایناست 90% بقیه‌اش هم شبیه همونه و اون محصول مثلا محصول بدیه یا محصول خوبیه. نه، بذار بیاد اون محصول تو تجربهش بکن، ببین چجوری شاید آقا تو همون 10% آخر فرق کرد، مثلا یه چیزی رو رقم زد که پشمات ریخت، حاجی این چی بود، مثلا محصول فیوریت تو عوض بکنه، مدیوم تو عوض کنه، مدیوم فیوریت تو اصلا. اینکه نمیذاری یه چیزی فرصت بیان داشته باشه و سری میکوبیمش، اصلا نمیفهمی یعنی چی. خب بذار بیاد حرفشو بزنه. بعد اینم یه دو طرفه هم هستش، میبینید فقط به خاطر تقصیر مخاطب یا اون یوزرهای توی اینترنت نیستش. خب وقتی محصولا خیلی بد دارن میان، اینا زودتر تریگر میشن. میذاری این تیکش رو اگه اشکال نره من بگم، چون دقیقاً داشتم به همین فکر می‌کردم. من می‌خواستم اینو بگم نگفتی. میخواستم بگم تو داری این حرفو یه جور دیگه میخواستم بگم تو این حرفو تازه در حالتی داری میزنی با ظرافت این که آره من این حرفو در حالتی نمیزنم که تو مصرفگرا باش، من این حرفو در حالتی نمیزنم که هر محصولی تو بازار خوبه، من این حرفو اینطور نمیزنم که چشم بسته به هر محصولی پول بده. و در ادامه این بخاطر همین میگم یه چیزی دیگه میخواستم دوباره سوال برم سر این قضیه و بامزه بودن این چیز که چندین بار برام تکرار کردیم. هر چی میگی انقدر یه حرف میزنن، الان ما داریم با اونا درگیریم، نمیدونی همین الان داریم جوابشون رو پیچاپیچ میدیم، کسی هیچی نگفته ولی اینطوریم که نه ببین من این حرفو دارم از این زاویه به خصوص میزنم، خنثی‌گری نیست، اینطوری نیستش که نه از این وری نه از اون وری میانه رو باشم. یک نفر خصوصی منطقی ترین حالتی که مثلا میشه گفت قضیه رو میارم جلو و بس دیگه این مردم مغز ما رو سرویس کردن. بین خودمون دو تا این اخلاق میشه گفت که وجود داره. ببین میفهمم که واسه خیلی‌ها ممکنه در رو قرار گرفتن این قضیه خوب نباشه، یعنی مثلا اینجوری خب مثلا طرف چقدر حرف میزنه یا حرفتو راحت بزن دیگه، مثلا چی اینقدر میپیچونی برای چی؟ نه، بحث اینه که من یک جمله‌ای که دارم میگم تو اون جمله تو ذهن درجا ممکنه 100 تا پاسیبیلیتی مختلف واسط بیاره. خب و من یک کدوم از اینا رو مد نظرمه. خب من باید برسونم بهت که آقا اون 99 تا دیگر رو من کاری ندارم بهش، خب یا اصلا لحاظش نکردم یا اصلا در نظرشون نگرفتم، اصلا نمیخواستم راجعشون صحبت بکنم یا الان اصلا مهم نبودن واسه من میخوام اینا رو هی رد کنم بره. یعنی صحبت مثلا 1 دقیقه‌ای من اگر میشه 50 دقیقه، به خاطر اینکه دارم 1 دقیقه اول حرفمو زدم، 49 دقیقه دارم سعی میکنم که چیز کنم. از این جهت نیست، از اون جهت هم نیست. آره اینطوری نیست. بعد یارو یادش میاد اصلا چی بود. تهش باید 1 دقیقه اولش هم ببین که آها مثلا فهمیدم چی شد، اینو داشتی میگفتی تا کل این مدت. آره حرف یکیه و حرفم خیلی ساده تر میشه، من میتونم یه جمله بگم و جمله‌ام تموم شه بره. ولی مهمه این که تو بخوای اون حرفی که میزنی در معنایی که خودت قصد داشتی بگی دلیور بشه. یعنی مخاطبی که من الان دارم باهاش صحبت میکنم چیزی که من میگم رو مخاطبم چیزی بشنوه که من گفتم، نه چیزی که خودش شنیده. میدونی چی میگم؟ یه ذره پیچیده میشه حرفا دوباره. نه من دقیق میفهمم، چون من دقیق میفهمم من میگم آره فهمیدم. صحبت برعکس دقیقاً همین حسو دارم میشم که چون من میفهمم این صحبت 10 بار کردیم زودتر تمام میکنم الان یا زودتر تمام میکنیم، بچه‌ها نفهمیدن چی دارن میگن، منظورشون چیه. ولی واقعا چیز دیگه اون خیلی سخت شده که من دارم یک صحبت چیه تماما این چیز روانیه و ذهنی که تلاش میکنه با یک سری پیشفرض ها سریع شورتکات بزنه که تو آها داری این حرفو میزنی، آها داری این حرفو میزنی. نه آها نداره، گوش بده. اون چیزی که تو توییتر خوندی من از اون منظر نمیگم چون خیلی سخته. مخصوصا من میبینم اگه قرار بگم یه اثری بده بعد 40 دقیقه توضیح بدم از چه جهتی دارم میگم بده، یا حتی اگه خوبه دارم از چه جهتی میگم خوبه. و من اصلا می‌خواستم بگم که من خودم شخصا اگر مثلا 10 دقیقه دارم توضیح بدم یک موضوعی رو، به خاطر اینه که لیبل اشتباهی روم نزنه. خب اونم مشکلی با اینم که آقا یک لیبل اشتباهی رو من بزنم باز همون کارو می‌کنی. آره الان دارم کار می‌کنم. حتی منظورم این نیست که یک لیبل واسه مهم نیست. خدا چه نفرینیه من افتاده واقعا. منم همین
سمت حالم اینی بد. که بتونم برسونم، همین. یعنی آب حرفم بخور رو آقای بتونم من. برسونم که آقا داری لیبلی که میزنی لیبل من نیست، لیبل حرف من نیستش. نظر راحت نمیشه. ADHD مومنت. آره واقعا. تو ویدیو تبلیغ میکنی 1 ساعت آب نخوردی، یعنی چی؟ اما من قبلش خیلی سیراب بودم واقعیت. چیزی هم دم دستم ندارم راستشو بخوام. چیزی که باش تبلیغ آب خوردن میکنم رو دارم، ولی آبی آخرش وجود نداره. ولی آره این صحبت کلی که من میخواستم در رابطه با این مسئله توجه به چیزای مینستریم بکنم واقعا همینا بود. خیلی جزئیات میشه داد، خیلی مثلا میشه پیچیده تر کرد قضیه رو. حتی باز دوباره همینیه درگیر. ببین می چیه، من یه حرفی دیشب داشتم بهش فکر میکردم، میگفتش که یک جوری بنویس که انگار هیچکی نمیخونه اون چیزو، یک جوری موزیک بساز که انگار هیچکس قرار نیست گوش بده. من با خیلی کار هدف سختیه. با هدف این قضیه خیلی اوکی هم، خیلی دوست دارم اینو، ولی با مسیرشو نه. ببین من الان بهت میگم چرا. من این میگه یک جوری بنویس که انگار هیچکی نمیخونه. من دارم میگم در حالی که همه میخونن و تو اینو در نظر میگیری، باز باید اونطوری بنویسی، باز باید به همون نتیجه و به هدف برسی. نه باید خودتو گول بزنی تا بتونی به اون چیز برسی. و یه راه حلی که الان مثلا میتونه برای ما باشه که این بحث واقعا کوتاه‌تر واقعا همینه، شکلی صحبت کنیم که انگار کسی قرار نیست بشنوه، خودمون متوجه میشیم توی این اکوچمبری که برای خودمون ساختیم و کافیه. و حتی از نظر مثلا مارکتی بهتره تو یک فضای خالی بذاری که مخاطبم با تو راه بیاد دیگه، اون قدمی که تو داری برمیداری و بتونه همزمان با تو برداره. مثلا من رفیقم همیشه میگه من زیر ویدیو تو کامنت نمیذارم چون خودت دریوس همه چی رو گفتی دیگه، من چی بگم. خب کاری ندارم که ما چقدر چیز میکنیم، ولی چیزی که میخوام بگم اینه، چیزی که در تلاشم بهش وزن بدم و نشون بدم اهمیت داره، ریز ندیدن این جزئیاته، بی توجهی نکردن بهشه و این چیزهای در ظاهر کوچیک یک سری جاها عمیق‌تر میشه بهش فکر کرد. موضوع میخوام بدم نسبت به چیزهای دیگه‌ای که هم به نظر نیاز دارن عمیق بهشون فکر کنیم، هم حتی الکی عمیق، نمیدونم چجوری بگم اینو، الکی عمیق بهشون فکر کنیم، واقعا عمیق بودنی وجود نداره. ریدم ولی خب منظور از آب خوردن. این صحبتایی که میکنیم مثلا واسه شخص من یه بار مسئولیت پذیری هم هستش. یعنی که اگر من دارم حرفی که میزنم رو، جمله‌ای که میگم و از 50 تا جمله دیگه مبرا میکنم تا حرفمو بزنم، واسه اینی که یعنی میگم که خب اوکی تو که میفهمی منظور من چیه، تو که منو میشناسی. مثلا این حالا تو بحث مثلا روابط انسانی خیلی هستش که طرفش تو که منو میشناسی، من مثلا منظورم این نه کاری به اون ندارم. حالا الان دوباره برنج خیلی عجیب غریبی میخوره، ولی تو این حساب نمیخوام بذارم که اوکی طرف منو میشناسه و من دارم این حرفو میزنم. چون من حتی این شکلی در نظر میگم که یک نفر ممکنه بیاد مثلا تو محتوا سازی اون ویدیو منو ببینه و منو نشناسه و ترسم از قضاوت نیست، ترسم از اینه که خب منظورمو درست نرسوندم که حرف رو بفهمه. یعنی من حرفمو درسته و اصلا همه موافقن که درسته و فکت اصلا که درسته، ولی نتونستم اونجوری که درسته دلیورش بکنم که اون متوجه شه. اینم یه مقدار سر این قضیه است که آقا همه رو راضی نگه دارید. نه خیر، و قدم بعدی حرفتو من بگم، احتمالاً همین، امیدوارم همین دقیقاً تو ذهنت بوده، چون هی داریم پازلا رو با هم پر کنیم. و حقیقت اینه که ترجیح میدی الان صادق باشی، اشتباه کنی، الان تمام اون جزئیاتو بذاری، الان اشتباه کنی، ولی در ظاهر چیزی نگی که مثلا 10 سال بعد اگه حرف درست بود یا همون نتیجه رو دوباره بهش رسیدی بگی من 10 سال پیش این حرف رو زدم. یعنی تمام این صحبت های اضافه، تمام این جزئیات گفته میشه و بازم ترجیح بر اینه که با تمام این جزئیات اشتباه باشه، خطا داشته باشه، تا اینکه در ظاهر درست باشه، در ظاهر دغدغه مندی تو خودش نشون بده یا همچین چیزی. بعد نشون میده که آقا تو جزئیات رو توجه کردی. یعنی اگر تو داری میگی که مثلا یه حرفی رو میزنی، یعنی به اون پاسیبیلیتی های دیگه هم فکر کردی. یعنی میدونی که آقا اینا ممکنه برداشت بشه از حرف من با این آگاهی دارم این حرف رو میزنم
و ازت میخوام به عنوان مخاطب مثلا صبر کنی من اینا رو پاک کنم و اون حرفی که خودم مد نظرم هست رو بهت برسونم. سر همینی که این به نظر من این چیز ارزشمندیه، یه نفر این کارو میکنه یعنی داره اون جزئیاتو بهش توجه میکنی که ببره اون سمتی. به این میخندم مشکل جدی روانی داریم، نیم ساعت سر موضوع صحبت نمی کنیم، داریم بگیم که ببین خواهش میکنم به موضوع توجه. اصلا نمیفهمم، خیلی عجیبه. تاثیرات چیزاها، یه سری من چیزا برای خودم نوشته بودم، حالا بعضیشون نگفتم، مثلا مغلطه یا صحبت تو فن واقعی نیستی یا جامعه نقد زده و منتقد محور. میدونی این چیزی که وای یعنی الان تو مثلا اگر فنشی، اگر مثلا این کارو نکنی تو فن اون محصول نیستی. خب انم مثلا تو فن یک چیزی باشی چه اهمیتی داره؟ آقا فنش اینه که تو از اون چیز لذت میبری، حالا اینکه لیبل فن این بخوره به من چه اهمیتی داره؟ من نمیفهمم. و تازه من خودم به عنوان کسی دارم میگم که خودت مثلا فرانچایز وار همه خیلی استریوتایپیه، یعنی اونایی مثلا حتی اینجوری که فن یک لیژن هستید استریوتایپ میسازن ازت که آقا مثلا احتمال اخلاق دین و اینا که البته تا حد خیلی زیادی هم درسته، ولی در کل این یعنی از اونجا میاد. من بعد دیدم کاملا آشنا با اون استریوتایپ ساختنه، ولی اصلا موافق نیستم. نه همه آدم همه با هم دیگه فرق میکنن. چجوری از به کجا رسیدیم که یهو برچسب؟ فکر کنم همش از این آزمایش‌ها شروع شده. این محققا و اینا که اومدن طبقه بندی و دسته بندی‌ها رو شروع کردن به اندازه گرفتن و بررسی کردن و اینا، از اونجا شروع شد این A و B و C و گروه بندی‌های مختلف. واقعا برای چی همیشه بحثا میرسه دیکتو آدما؟ چون واقعا همینه، بحث ارزش گذاری و یک سری کانسپت های سطحی، یه سری چیزهای آرکاتایپ توری، مثلا شخصی که درگیر مسئله خجالته و یک استریوتیپی یک چه نمیخواد از این کلمه استفاده نمیکنه. هی داشت بدتر میشد. این عالی بود. لحجه داشتم پیدا میکردم. نمیخواد آقا، نمیخواد. فارسیش هم بلد نیست. دیسکانکت شده بود کلان. الین تانگ بود. زبون که گیر میکنه. یعنی ببین اصلا چی میگفت خدایا؟ میگفت شرم الهیه بعد این همه تکامل نمیتونی صحبت کنی. نمیتونی ولش کن. به مراتب چیزی که اشتباه میگی سخت‌تره، یعنی نمیدونم چه جوری اشتباهی اون کلمه رو میگی، ولی درستش که اون ساده‌تر رو نمیشه گفت. من حالا یه چیزی که کلیت خیلی این جنرال می‌خواستم بگم، حس می‌کنم یکی از مشکلات این قضیه هم هستش، این دغدغه زمانبندی آدم‌هاست، کلا این محدود بودن زمان و این به کجا رسیدیم، محدود بودن زمان آدم‌ها و در پی اون چیزی که خیلی مهمتر شده و زیادتر شده شورتکات کردن هر چیزیه. یعنی تو وقتی اون سمتی حرکت میکنی میگی آقا من دیگه حوصله ندارم ببینم اخلاق این آدم چجوریه فلان، این اینجوریه میره تو این دسته‌بندی، خدا نگهدار نفر بعدی. یعنی این استریوتایپ ساختنه هم یک جورایی شورتکات با یک اسم دیگه به نظر من، الان که داشتم مثلا دابل صحبت‌ها فکر می‌کردم. ولی الان همین چیز شورتکاتی که میگی دقیقاً از همون چیزایی که میگم دیگه، اکثر آدم‌ها درگیر یک همچین مسئله کلی هستن. حالا تو شرایط مختلف این چیز خودش رو چطور نشون میده. اینجا به خصوص مثلا دوست داشتن یا نداشتن یک چیز مینستریم، میگم نفرت میخواد باشه، علاقه میخواد باشه، دقیقاً چیزای تک کلمه‌ای، چیزایی که آدما توی یک لول سطحی باش درگیرن و خواهش میکنن برای این چیزا وقت بذارید. حتی اگه نتیجه اشتباه هم بگیرید باز میدونی خیلی بهتره به نظرم وقتی که گذاشتی و چیز میشه مخاطبه. باز خدا چرا باز بحث میره سمت دیکتو آدمو، ولی به بیشتر از مخاطب خوب انسان خوبی میشید، حتی باورم نمیشه ولی خب یه بحثای خیلی جامعه شناسی و روانشناسی میشه خیلی رندوم و عجیبه. آره یه سری دارم بچه‌ها نمیفهمن، ولی آره من تو ذهنم تو 3 لیر مختلف دارم میخندم، مثلا تو 3 لیر مختلف دارم گیر میکنم از اینکه این صحبتو چند بار به شکل‌های مختلف با ایمان داشتم مثلا. ای خدایا عالی، همه جوره میرسه به اون، نمیفهمم
بعد ببین من یه ذرم حق میدم، یعنی اون سری یه سری لابلای صحبتام فکر کنم اینو گفتم، اون سری تو دیسکورد بود یا چت بود چی بود، اونم فکر کنم گفتم که آقا حق میدم، یعنی به این مسیر اشتباه طی شدنه. من به نظرم اگه 100 بار دیگه این مسیر طی بشه احتمال 99% باز همین شکلی طی میشه. یعنی مسیر بشریت باز همین میره، یعنی اینکه مثلا دیکتاتور آدم منظور صرفا این جنریشن نیست، این جنراله. دیگه تمام کردم حجت رو بر این مسئله. یه چیزی هم سر این مینستریم بگم، اونقدر دیگه چیز به خصوص یه نفر باید بیاری، من قشنگ دوست دارم هم چیزی، یه آدم بیاره کسول همچین مشکلی باشه و یه سری مشکل‌های اولیه هم داشته باشه در رابطه با ایگو و نظرشو نمیخواد عوض کنه که بتونی باش دیبیت کنی، میدونی یه بحث بزنی و رو چک و چیز کنی و کانتنت هم در میاد و 10 سال بعدم تا 10 سال بعدم حق با منه. همین حق با منه رو که من گفتم بعد در نظر بگیرم که دیدی الان مخاطب اینجا شرلوک هومزی پیدا کرد، اینجا این نارسیستیکه این. ولی اینو خواستم اینو قبول داری چرا نپرسیدم اینو که حس می‌کنم چیز قبول داشتنی نیست، بعضی جا من حس می‌کنم یه حقیقتی توش هست، نمیتونم بپذیرم تو یک جنبه متفاوتی داری مثلا نسبت به این قضیه. 2+2=4 و اونم اینه که چیزهای مینستریم هم بخشی از اون طیف هنری هن. اینطوری نیستش که چیزهای آوانگارد، چیزهای نیش جلوی اون چیزهای مینستریم قرار میگیره. اینا دارن با هم پاسکاری میکنن، دارن با هم بازی میکنن و اگه بگیم ارزش به هم دیگه میدن هم به خاطر وجود جفتشونه. و آره یک طیفی از تجربه، نه دوتا قطبی که 0 و 1 باشه و حتی بخوای جهت بگیری که باعث این حرف به نظرم باعث میشه حتی صحبت ما نسبت به اون آدما احمقانه تر بشه، یعنی اون آدما احمق ترن که یه سری بحثا رو میکنن. ببین چه سنسی میگم. و من خودم همون اوایل این، یعنی جزو معدود مباحثی که مرتبط بود به موضوع مینستریم برای صحبت کردم همین بود که اون مسیر داشتن نشون میدادم، گفتم از 0 تا 70 یک کدوم از اینا باید بیاد دیگه تا اون یکی مثلا 70 تا 100 رو ببره تو اون تجربه طرف، اون آگاهی برسه. اینجا هم همین، یعنی این تا الان همش اینجوری بوده که یک اثر مثلا مینستریم در مقابل یک اثر خیلی خاص و نیشه. نه، اینا در مقابل هم نیستن، دقیقاً در تکمیل هم دیگه میان که تو بالاخره یه چیزی یک نالجی از مینستریم جمع کنی، وارد اون چیزا بشی که حالا بری اون اثر نیشه رو حالا تجربه، اگر علاقه‌مند بودی بری واسه تو اونجا هستش یک اثر نیشی هستش و بری اونو مثلا تجربه کنی. اینکه اینا رو مقابل هم دیگه مثلا یه مقایسه عجیب غریب، مثلا یه فیلم سینمایی خیلی مثلا عجیب غریب و فلسفی و مثلا خیلی خوب و اینا رو با یک مثلا کمدی مثلا ایرانی مقایسه می‌کنم، جایی که چه اثری اونجا داریم چه اثری اینجا داریم، چه ربطی داره اینا تنها وجه مشترک اینا اینه که جفتشون فیلمن، یعنی همین. مثلا یه چیزای مقایسه عجیب غریبی میکنن در رابطه با چیزای مثلا نیش و خاص و پیچیده و مثلا هنری، لیبل هنری میخوره روشون و چیزایی که مثلا ساده و عامیانه است. ما تو برو چیزای عامیانه حال میکنی دیگه، بالاخره یک پوینتی داره رسیدن به اون قضیه. حتی این گاردی که این سری از چیزا رو نه چون عامیانن ما دوست نداریم، آره این چیز خوبیه، این باعث میشه که تو اگر ادامهش بدی میرسه به اینکه وارد اون عمقه بشی و چیزای خاص‌تری رو تجربه کنی، ولی که صرف اینه که نه حاجی این چون عامیانه است من بازی نکردم. اگر وارد اون دیکتاتورشیپ این نشی که من در یک حکومت نازیگونه میخوام که فقط این اثرها، چون یه سر آدم اینطوریه که فقط این کتاب ها رو باید بخونی. یعنی چی فقط؟ اصلا اهمیتی نداره خوبه یا بده، یعنی چی فقط؟ اون ابسولوشن رو نمیفهمم. یه چیزی هم من ویدیو پخش نشده درسته که استریم، ولی من الان باید عذرخواهی کنم به خاطر اینکه یاد یه عزیزی افتادم سر ویدئوی AI به من اینو گفتش که تو تلاش بر خودت مغلطه داشتی و دائما با برچسب زدن به اون آدما به عنوان احمق و کم جلوه دادنشون داری میپیچونی. من عذر میخوام، من واقعا اشتباه کردم. امیدوارم دفعه بعد پیداشون کنم جبهه اونا رو هم بشنوه. اشتباه کردم. ولی خب باگیه که تو آدم میفته. گارد داشتن کلا چیز بیخودی دیگه. توی هر زمینه‌ای توی گاردی داشته باش که نه من از موازم کوتاه نمیام. آخه گارد داشتن زمانی هم میادش که تو اتفاقا چیزی نمیدونی. اگر تو بدونی تو گاردت خیلی پایین‌تره. وقتی که کمتر میدونی اون دیواره رو بلندتر میسازی.
یعنی وقتی چقدر مثلا آگاهی داری که چی اونور دیوار هست، دیوار تو یه جوری میسازی که اتفاقا اونور رو ببینی، که ببینی چی داره میاد باشه، نیروی مثلا میاد بتونی واسش آماده بشی. خیلی داریم جاده خاکی میزنیم ولی هیچ اشکالی من این حرف من یه چیزی آخه انداخت و چقدر من این زندگی منو واقعا عوض کرد. خیلی چیز ساده یا ولی چون دقیقا از اون چیزای اساسیه، از اون چیزای بنیادی اولی خیلی کلی تره، حتی تأثیر بیشتری تو میبینی. من حتی از این مثال در آوردم به بچه‌ها همیشه میزنم، میگم تو وقتی میری تو صف نونوایی یکی یهو میاد جلوت، هرچی صدات بلندتر باشه، فریاد بلندتری بزنی، وقتی اون طرف متوجه بشه که جاش همونجا بوده بیشتر سرتو میاری پایین. خب یک سوال معمولی بپرس که ببخشید آقا نوبت شما اینجا بوده یا نه. در رابطه با گارد داشتن هم همین. تا حالا مثال رو یه مقدار میتونی عوض کنی، کاش کانسپتی میگفتم ولی خب که من گارد شدیدی به یک سری چیزا داشتم، هر چی گارد شدیدتر بود وقتی اون گارد شکسته شد عشق من بیشتر شد، چون اینطوری بودم چی داشتم از دست میدادم، یعنی چی رو داشتم خودم از خودم میگرفتم، هولی فاکین شد و بالاخره پیش میاد. آره. هیچ یعنی تمام راههای دیگر رو داری رو خودت میبندی که از تو اونا کلی دیتای جدید میتونه به دست بیاد که باعث شه تو اصلا بیشتر علاقه‌مند بشی به اون چیزی که آردید کلی دوستش داری. ولی چون گاردی داری که هر کسی در به جز من مثلا بخواد راجع به این صحبت بکنه یا هر کسی که داره بدشو میگه واقعا مثلا داره بدیشو میگه، مثلا بدخواه اون محصول است و میخواد بکوبدش، اینا خب مشخصا ره به جایی نخواهی برد. و بازم از اون چیزای بنیادیه، مگه میشه یا آدم به یاد گرفتن علاقه نداشته باشه؟ اصلا کتم نمیره اینجوری هم کاملا انسانی و ذاتیه، یعنی مثلا تو تکاملی و به عنوان یک انسان به عنوان گونه زیستیه این قضیه که برای تکامل و پیشرفت کردن تو ذاتش هست که آقا این باید پیشرفت کنه و باید دیتا جمع کنه و یادگیری رو داشته باشه و اصلا تو حافظه انسانیمون هم هستش که آقا ما یاد گرفتیم فلان چیزو اختراع کردیم و زندگیمون ساده تر شد. و فرض کن جلو خودتو میگیری به خاطر اینکه در اون قبیله میمون ها یک شخص آلفا گفته این برچسب به تو میخوره اگه انیمه ببینی مثلا. گیم انیمیشن میره ببین دیگه. نمیفهمم این استریوتایپ چیه اینقدر، اصلا نمیفهمم، اصلا نمیفهمم، واقعا درکش نمیکنم هر کی اینجوریه. بعد اصلا حالا شوخیش هم بود دیگه تو اینسان دیگه، پسری که فلانه مثلا با همه چیز ما تو رو خدا خیلی بدم میاد، خیلی تعفن برانگیز، چریک، حال به همزن، لزج. از چه کلماتی میتونم استفاده کنم که یارو میاد نمیدونم هم چه سریالیه چه فیلمیه، پسر انرژی فمینین داره میرقصه فلانه میذاره، پسری که لرینگو مثلا نمیزنه چون سخته. یعنی چی؟ یعنی چی؟ واقعا توهین آمیزه، یعنی به همه قشر آدمو توهین میکنه، یعنی اینجوریه که داره یک شوخی ساده میکنه مثلا با یک شوخی به همه داره توهین میکنه. دقیقاً مرسی. اصلا فکر نمیکنه که چه مخاطبهایی رو داره اون فرد در نظر میگیره و چه مخاطبهای بیشتر داره در نظر نمیگیره. یعنی این فمینین بودن آقا مثلا خب همین میره سمت اینکه خب اوکی مثلا خانوما نمیتونن بازی کنن، یعنی خانوما بازیشون خوب نیست، مثلا اسکیلشو ندارن، یا مثلا پسرا باید مثلا لرنینگ باشه. اوکی یه این فاز اوتیسم داشتن، اون آتیستیک بودن هستش سر یه سری چیزا، اوتیسم داره، ولی اینکه مردها مثلا یه سری استریوتایپ‌های خیلی کلی هستش، ولی اینکه واقعا که وجود نداره. میدونی چی میگم؟ یعنی اوکی درصد زیادی مثلا اینجوری هستن ولی باز فکت نیست. مثلا درصد زیادی چقدره؟ مثلا 99% نیستش که، مثلا شاید 60% آدما مثلا به فرض اینجوری هست، باز 40% هستن که اونجوری نیستن، مثلا یه چیزای دیگه ای هست. وقتی میگم توهینه به همه است، اون پلیری که فکر کنه توهین طرف قضیه است و به اون چیز میخنده به اونم توهینه، خودش متوجه نمیشه. خب نمیخوام از این فاز در بیارم که آفندد دارم میشم برای اون کسی که خودش متوجه نمیشه و تو نمیفهمی من میفهمم، ولی
فرض کن تو داری همچین برچسب افتخاری به خودت میزنی که مثلا این پسر تو این کلیپ که داری بهش خندیده میشه و تهش اگه من حرفی بزنم من کسخلم یا چه میدونم داداش داریم میخندیم جوشه دیگه، اصلا انقدر عمیق نیست این چیزها، در صورتی که خیلی تاثیر طنز تو کل تاریخ یا چند سال اخیر میم رو توی جامعه فرهنگ و باورها میشه در نظر گرفت. و من شبیه معتادم الان که دارم اینجوری میکنم سیستم خیلی اعصاب خورد کنه و اصلا هیچ دیوونم میکنه واقعا. اصلا کاش اشاره نمی‌کردیم ما. طنز خیلی باید جدی تر باشه این قضیهش، یعنی تو موقع شوخی کردن خیلی باید بیشتر حواست باشه نسبت به هر حرف دیگه زدن که مثلا داری میگی من توش جدی ام. تو وقتی شوخی داری میکنی، شوخی خیلی هوشمندانه تره، خیلی چون رادستره، چون آدمای بیشتری باشه ارتباط برقرار می‌کنن، تو خیلی باید بیشتر حواست باشه که آقا چی داری میگی و چه زمانی داری میگی و خیلی اون هوش بالاتری میخوادش که آقا یه حرفی بخوای به شوخی بزنی. و خیلی چیزا هم هستن که بامزن و اینا ولی خب نباید بگیشون، یعنی تو تاثیر گذاشتنه خیلی مهمه. یعنی مثلا من اینو به تو میگم مثلا تهش هم با هم میخندی و تمام میشه میره، ولی اگر من اینو بیام مثلا پابلیکش کنم 2 نفر دیگه میبینن 4 نفر دیگه همینجوری دست به دست میشه، خیلی از چرت و پرتا که میچرخه همینه دیگه و یارو در جریان اون تاثیرگذاری نیستش. اینو مثلا من تو همون ویدیو چیزام گفته بودم تو همین نظر بدیم یا نه و اینا. آقا برید این ویدیو رو که اون در جریان آره من چقدر پروموتش کنم بابا خستم اون تاثیرگذاری رو در جریان نیست. میگم خب اوکی من که الان که دارم نظرمو میدم من چه تأثیری دارم مثلا، نه تو نظرت به محض اینکه پابلیک میشه و ویو میخوره از 1 نفر گرفته تا میلیارد نفر میلیارد بار ویو خوردن، اون تاثیر رو داره میذاره. حالا هرچی بیشتر باشه تاثیرش احتمالاً بیشتره. ولی که بیا بگی نه من که حالا من کی میدونم ز حرفمو بزنم و فلان، نه این قضیه شوخی کردن هم همینه. تو باید دو شوخی کردیم دیگه، نه تو گوه خوری شوخی کردی مثلا همچین مسئله چرا باید شوخی بکنی و تو داری تاثیر منفی میذاری با این شوخیت. خب تو مثلا یک پیج مثلا پرایوت چیز نداری که اوکی پرایوته و 10000 نفر دنبالت کردن و 10000 نفری که والا میدونن تو سیستم چیه، تو اینو پابلیک گذاشتی و مسئولیت داری نسبت به این، چون داری به نظر من این وجود داره. خیلی برعکس اینا میگن که من میخوام نظر بدم وقتی میخوام پابلیک یه چیزی منتشر کنم خیلی ریستریکتد نیستم، هرچی دلم میخواد میتونم بگم و میگم نه آره هرچی بخواید میتونی بگی، منتها در نظر بگی که آقا این حرفی که هر حرفی که میخوای بزنی و دلت میخواد بگی آیا تاثیر داره، تاثیر که قطعا داره، تاثیر مثبت و منفی چجوریه، یه ذره فکر کنی قبل حرف زدن واقعا نمیمیری. این چی من کسایی که مثلا خیلی از وقت غلط تایپی دارن توی استوری مثلا میذارن اصلا باورم نمیشه، مثلا نمیفهمی یعنی چی. خب آقا یعنی تو یک بار دیگه اون متن تو نخوندی ندیدی چی بوده چک نکردی نمیفهمم مثلا قطع تایپی مثلا حروف جابجا شده نه اینکه مثلا قطع املایی و اینا کاری نداره. من یادم آخه من برای همین دارم میگم من برای چیز نکنید. به من توییت میزنم مثلا نصفش غلط داره اینجوری هم که نخوندم حالا حرفت عوض کن، حالا که با من داری صحبت میکنی و اون حرف دیدی من توش قرار میگیرم نه ببین حالا تو خدا یک دو تا مسئله رو من الان یادم افتاد توضیح میدم. یه چیز دیگه هم نمیخوام بگم من بلدم، اتفاقا من چون خطای بیشتری داشتم یک سری چیزا رو متوجه شدم و هنوزم بلد نیستم. من شخصا باور دارم از جایی که متوجه شدم گاوم و هیچی نمیفهمم زندگیم کلا عوض شد، یعنی به سمت بوداییسم رفت. مثلا اینطوری بود که انقدر آرامش روانی بیشتری پیدا کردم، انقدر تلاش بیشتری کردم برای چیز یاد گرفتن و اینا که خیلی اصلا اهمیتی نداره از کیم میخواید کمک بگیرید، چون بعضیا این مثلا یک استاندارد خاصی دارن که اوکی به خاطر اینکه مثلا پدر به خاطر اینکه پدر من این حرفو زده حتی اگر درسته من انجام نمیدم چون پدرم زده، یا به خاطر اینکه مثلا یه سری استریمر مثلا اسمم نمیبرم میگفتن این استریمره چون فلان چیز دوست داره من سراغ این چیز نمیرم، این مسئله رو یاد نمیگیرم. ولی دو تا چیزی که میتونم در رابطه با همین قضیه به 2 تا کلمه میشد خلاصه کرد. از اول گفت یکی ما راجع به ماجیک سیرکل در صحبت کردیم الان، یک چیزی به اسم ماجیک سیرکل وجود داره و اینو خودتون سرچ کنید، یه چیزی به اسم زون آف پراکسیمال دیولپمنت. این دوتا رو به نظرم خیلی کمک میکنه اگه پیگیرش بشید. یهو گفتم اینا رو بگم یادم نره، یه چیزی هم نوشتم به نظر من این پیجا
باز دوباره در راستای اینکه چقدر رفتار انسانی میتونن از خودشون نشون بدن، شاید شدید بودن کارشون حداقل نشون بده بهشون که چقدر میتونن تغییر مسیر بدن به کاری که دارن میکنن. یعنی خطای بزرگتری داشته باشن، خطایی داشته باشن که الان مثلا یه سری چیزا رو ما متوجه میشیم، میگیم آقا این زن ستیزه، این پسر فمینین رو داره زیر سوال میبره، این کارو میکنه به خاطر ما تو مخ میره، ولی چون اکثرا تایید میکنن، اکثرا لذت میبرن، اون پست حمایت میشه، طرف متوجه نمیشه به یک سری چیزا. اون شدت برعکس درسته که میگم 0-1 آدم نباید باشه، رادیکال نباشه. تو اگر اکستریم یک کاریو بکنی، در راستای اکستریم بودنش نتیجه خیلی بدتره، و در راستای بدتر بودن نتیجه به واسطه اینکه تو چقدر آدم نیستی از اون چیز فاصله میگیری، از اون تصویر. من اینو دوست دارم با شخص خودم مثال بزنم، چون نمیخوام به بقیه تجویز کنم و متاسفانه هر چقدر مثلا سر یه سری حرفا میتونم منبع بیارم، سر این منبعی ندارم. نمیتونم بگم برید دکتر کی ببینید، نمیتونم بگم میدونی خودم، و هیچ استناد دیگه‌ای روش نیست. خب و تاکید دوباره دارم روی این قضیه میکنم، هرچه که همیشه اینطوریم، هر حرفی که دارم میزنم تا وقتی منبع نیاوردم اونو نه یا برچسب بزن رو مغزت. اصلا هر کی هر حرفی زد، منبع چیه، منبع رو بررسی کن، حالا کاری ندارم ولش. ولی مثلا من اینطوری بود که یک اسپکترومی وجود داره، مهربون، آدم بد، مثلا 0-1، و من تو دو طرف این قضیه بودم. یعنی تا حدی این قضیه شدت پیدا میکرد که من کلاس 11-12 بودم، اصلا جنون خالی میکردم، پسر میذاشتم زیر گلوم، پامو میذاشتم رو گلوش، چرت و پرت میگفتم، با مش یکی دیگر رو میزدم، و به خودم اومدم یه اصلا نمیخوام همچین آدمی باشم. یعنی اون شدتی که دادم توی اون تنفر، پراکنی، عقده و جنون باعث شد که شانس آوردم سریعتر تونستم از اون چیز فاصله گرفتم. یه مشکلی که به نظر من بین بعضی آدما هست، بازم میگم اینو به عنوان تجویز نمیگم، دارو تجویز نمیکنم، ولی یه مشکلی که هست، اکثرا آدما احتمالا اینو حس کرده باشیم، تو یک لول معمولی بدون اینکه واکنش شدیدی بگیرن یک رفتار مشخصی رو دارن، و به خاطر اینکه اون واکنش شدید رو نمیگیرن یا تأثیر منفی روشون نمیذاره، به اون رفتارشون اجازه میدن که مدت زمان بیشتری پیششون بمونه یا ادامه بدن بهش. یعنی چی؟ یک سری الفاظ و ادبیات مزخرفی هستش که خب فلان حرومزاده فلان بیسار، من این صحبت ها رو بچه الان مثلا زیاد میکنن، ولی چون اون واکنش شدیده رو نمیگیره و یک چیز معمول شده، نرم شده، ازش فاصله نمیگیره. یک سری جاها شاید اون واکنش شدیده یا چون واکنش شدید، چون کسی که اون عمل رو به طرز اکستریمی داره انجام میده زودتر اون شخص رو به نتیجه برسونه. نقطه‌ای که الان من خودم توش قرار دارم، ایمان باورت نمیشه، به خاطر بزرگترین گندایی که زدم. من کویز آف کینگ شرکت کردم، همشون داشتن فوش خار مادر میکشیدن، بعد گلخان جونیور به من برگشت گفتش که داداش مادر ما رو داری به فوش میکشی مثلا فلان. من اصلا همون قضیه که سر صف وای میسی صدات بلندتر سرت پایینتر میفته، من به خودم اصلا فرصت زندگی ندادم. یعنی 1 ماه خودم کوبونم و ساختم، چون به نظر خودم اون رفتار انسانی رو تو خودم میدم و اینجوری من نمیخوام آدم باشم. من اصلا از این تصویر متنفرم، و حرفم همینه، تکلیف تو مشخص میکنه به نظرم شدت دادن به یک سری چیزا. اون وسط نمیمونی و با برچسب شوخی دارم میکنم، معموله، نرمه، خودتو بپیچونی. اینو میخوام بگم، انقدر سخته، ولی نمیدونم چطور میتونم بچینمش. حتی نمیدونم همین الانم این تلاش رو تونستم انجام بدم یا نه. و اینم بگم بعدش، اولا که ممنونم اجازه بدید اینقدر حرف بزنم، دوما که بازم خوشحالم، اتفاقا من خوشحالم صحبتمون یه ذره موضوع فاصله گرفت. صحبت خودمونی بودنه آدم عشق میکنه، نمیدونم لذت میبرم، خوشم حتی اگه اونجا ویدیو رو تمام کردیم ناراحت میشدم. آره اگه اونجا ویدیو رو تمام میکردیم خب موضوع همین بود خداحافظ، ناراحت میشم. اینجوری من دوست ندارم صحبت این شکلی ولی خب خیلی از اون صحبت‌های یهوییه که خودت باهاش آشنایی و میدونی یهو از این صحبت‌ها میکنیم، ولی دوست دارم
بشنوم حرفتو بشنوم سر این قضیه و چند تا بخش بود احساس کنم. مثلا یکیش صحبت خیلی زیاد نرم شدن چیز بود، یکیش من هم حالا اون بشم به بحث خوراک چی خوردن اکستریم بودن اون رفتاره که آقا تو اگر یک اخلاق یا رفتاری رو داشته باشی تو لول خیلی اکستریمش یه ریدمشنی انگار تو اون هستش، یعنی تو یک پوینتی یه چیزی یه جوری به تو سرت کوبونده میشه که شاید اگر همونو ادامه میداری و یه ذره لول اکستریم لول شدتش پایین تر بود عمرن به اون نمیرسیدی و خب این مطلقا چیز خوبی نیست. خب یعنی نمیشه گفت اوکی پس هر چیزی رو اکستریم انجام بدیم که به اون لول برسیم که درک کنیم، نه. ولی این یه ذره این شکلی باید بشه کرد که حتی تو اون لول همون ریدمشن هستش، یعنی تو اون لول اکستریم چه بس و شانسش مثلا بیشتر هم باشه. و یکی این بحث بود، یکی هم بحث خب نرم شدن یه چیزی و حالا اصطلاحی که خود فارسی بیشتر استفاده میشه این که قبه یه چیزی میریزه که تو دیگه روال میشه واسه دیگه. قبل از این 4 نفر مثلا تو صحبت کردن فوش میدادن اینجوری که حاجی یه ذره مؤدب‌تر باشی. اصلا بحث خیلی از رفیقا اینجوریان، اول با هم آشنا میشن یه ذره اوکی ان، بعد بیشتر مثلا با فوش میدن به هم دیگه و اینا و بعد مثلا فوششون خیلی شدیدتر و عجیب‌تر و اینا میشه. خب یکی از بیرون برین اینجوری حاجی اینا دشمنن مثلا اینجوری به هم دیگه فوشه، ولی این بعد تبدیل میشه به چی، به یک کالت، به یک کالچر حتی که مثلا رفیقایی که خب اینم خیلی هست، یعنی مخصوص ایران نیست، همه جای دنیا هست، میم هاشو اصلا میبینید زبون‌های مختلف که مثلا پسرایی که مثلا با هم فوش مثلا بد ندن مثلا رفیق نیستن با هم، میدونی. و خب این میره اون سمتی و دامن میزنه به این قضیه، اون دوباره تعریف نرم رو داره عوض میکنه. خب آقا تو دوستی میتونی شما میفهمم حالا یه ذره حالا که بخوای خیلی ادبی و چیزام صحبت بکنید اونم گراش میلنگه دیگه، یه ذره میدونی انگار هم صمیمیت نیستش واقعا. چون اصلا یکی از دلایل خیلی عجیب بود، من یه چیزی داشتم گوش میدادم راجع به فوش بود کلا، که فوش دادن و اینا که آقا واقعا تخلیه میکنه آدمو، تاثیرگذاریش چه جوریه و اون بار صمیمیت رو واقعا ایجاد میکنه. یکی از کارهایی که میکنه همینه و این چیزی که اختراع شده تحت عنوان فوش از همینجا اومده و مثلا کمک میکنه واقعا به این قضیه، کمک میکنه. اما بحث این که خب اینو ببری تو یک لول خیلی عجیب غریبی، که ببری تو یک لول خیلی اکستریمی که بخوای بعد آخه میدونی تاثیرگذاری رو نمیبینن واقعا، یعنی به قول تو چون برخوردی نمیشه یا انقدر برخورد نمیشه ولی اینقدر بازخوردهای مثبت زیاده، اینقدر روش فکری اون مخاطب عوض شده که دیگه اون فیدبک بد نمیگیره. و ببین اینقدر بد شده این قضیه، بذار این شکلی بهت بگم، اینقدر بد شده که طرف انجام یه کاری رو انجام میده از قصد که فیدبک بد بگیره که بیشتر دیده بشه. یعنی این دیگه خیلی چیز افتضاحی، یعنی نه تنها فیدبک بد تاثیر منفی نمیذاره، حتی بی تاثیر نیست، تاثیر مثبت داره میذاره واسه طرف. آقا من این کاری رو انجام بدم که مثلا بیشتر باعث نفرت و انزجار و چیزای این مدلی بشه که بیشتر دیده بشم، وگرنه که من بخوام یه حرف درستی بزنم یا همه دارن حرف درست من مثلا چرا باید این شکلی دیده بشم. و خب این پلتفرم مینش کاملا اینستاگرامه، این قضیه که دارم راجعش صحبت میکنم. و خب این جدا حالات خیلی کلیشه ولی اینقدر در هم تنیده شدن زندگی دیجیتال و زندگی واقعی آدمو با هم تاثیراتو گذاشته دیگه. یعنی اون رفتاری که ببین یکی کی بودش میگفت نمیدونم، خیلی به نظرم حرف درستی بود که گفت اینستاگرام همون مردم توی خیابونن که داری میبینیشون، یعنی همونا هن. فضای اینستاگرام همونا هستن و انگار اون پابلیکی که داری میبینی تو همون فضای اونجاست. حالا یه ذره اینم باز دوباره استریوتایپیه ولی واقعا همینه، یعنی چون مخاطبش بیشتره. نمیخوام ادا اینو چون در بیارم که فهمیدم این تیکر نیاز دارم بپرسم، یه ذره من متوجه نشدم این تیکر رو. یعنی منظور حرفت چیه که مردم توی خیابون هم مردم احساس، منظور اینه که این آدمی که میبینه معمولا تو اینستا خیلی بدترن همونان و اینستا اون فرصت داره بهشون میداد بدی باشن، یا متوجه نشدم؟ ببین یه مقدار این شکلی هستش، یعنی چیزی که میگی حالا من این قسمتی که تو گفتی الان اومد تو ذهنم، ولی بیشتر منظور اینه که ببین تو خیلی از آدمایی رو که تو کوچه خیابون نمیبینی، چون نمیبینیشون، چون اون محل نمیری مثلا، چون مسیر اونوری نمیخوره، چون اینور میبینیشون. و اینکه این پلتفرمیه که دم دستره واسه همه، خب آدمای بیشتری هستن و تو مثلا این به همین دلیل تاثیرگذاریش هم بیشتره. چی میشه یه جمله مثلا میاد یه کل مثلا جمعیتی هر جا میری مثلا تا یه هفته دارن اون جمله رو واسه تکرار میکنن
چون همون قشر مخاطبش خیلی زیاده، چون دسترسی پذیریش زیاده و همه دارنش، استفاده میکنن ازش و تبعش هم مثلا این تاثیرگذاریش هم بیشتر میشه. اکو چمبر و بودنش هم که کلا از این فاجعه اساسا. خلاصه که آره واقعا چیز عجیب غریبیه. من خودم حالا اون پوینت اکستریم بودنه نرسیدم که حالا توی صحبت داشتی میگفتی که مثلا بخواد از شدت به یک مسیر برگردی و عقب رو نگاه بکنی، ولی خب تغییرات رو داشتم دیگه. یعنی خیلی زیاد به نسبت آدمی که مثلا 2-3 سال پیش بودم آگاهی میشه. خودم شخصا یه مقدار میشه گفت شاید برعکس حرفی باشه که تو داری میگی، اذیت دارم میشم سر این قضیه. یعنی یه سری اوورثینک هایی میاد که خب قبلا وجود نداشته و بعضی اوقات میتونه آزاردهنده باشه. منتها نسبت به حسش خوبه. اوورتینک نسبت به مسائل مختلف یا نسبت به شخص خودت و انتقاد خودت که نسبت به چرا این اون مسیر جفتش میشه گفت. یعنی اوکی. مثلا همین که آقا من یک رفتاری میخوام انجام بدم، مثلا یک کسی یک حرفی به من میزنه و من مثلا جوابشو نمیدم یا مثلا جوابشو اون لحظه نمیدم یا مثلا کوتاه میاموشم اینا. خب این فکر درگیره دیگه آدم. خب من میتونستم فلان این چیزا کلی از اینا میاد تو ذهن آدم و خیلی راحتی تو همینا رو خالی کنی و یه تیکه به طرف بندازی. ولی مثلا که این اعتماد تو داشته باشی که میتونی از پس طرفم بر بیای، ولی خب چیزی نمیگی رو حساب این که یه سری مراعات کردنایی رو من دارم الان انجام میدم تو این چند وقته واسه افراد زندگیم، حالا دوستام، تو هر طیف ارتباطی دارم که واقعا ضروری نیست. خب واقعا ضروری نیست. یعنی اگه این کار دارم انجام میدم احتمال زیاد بهم میگن دمت گرم که حواست به همچین چیزی هست، چون وظیفه نیست و صرفا به اون آگاهی رسیدن است. اونم به خاطر اینکه آقا من رفتم و یک مسیر خیلی شخصی رو طی کرده بودم و فهمیدم که آقا مثلا من اگر یه همچین حسی بهم دست میده احتمال زیاد اگر این حرف رو بزنم بگی اونم همین حس رو بهش دست میده، حالا به یک شیوه دیگه حالا ممکن این حس بهش دست بده یا نتیجهش منجر به یک اتفاق دیگه‌ای بشه. هزار تا حالت دیگه ممکنه رخ بده، ولی در نهایت اون حس بده مثلا انتقال پیدا کرده. خب من چرا بیام این کار بکنم؟ من چند وقت پیش با یکی از دوستام صحبت می‌کردم، گفتم آقا اگر حالا این یه ذره فاز زیادی خوب بودن شاید بده، ولی یه ذره مثلا فاز ادا بده، ولی این شکلی بودم که آقا من اگر خوبم حاجی. مثلا قراره که اون آدم من میخوام یه ریاکشنی داشته باشم نسبت به رفتارش و کلا یک صحبتی باشه، یه تعاملی باش داشته باشم، سعی کنم تا جای امکان خوب باشه اون تعامله. یا اگر ببین به اندازه کافی در طول زندگیمون ریده میشه بهمون و اتفاقات بد میفته، اگر قرار اتفاق بدی بیفته عاملش من نباشم، همین واسه من این کافیه. چون صحبت این بود که به من گفتن آره اسخای میکنم دنبال این هستی که راضی نگه داری و همه رو راضی نگه داری و مثلا چیزای این مدلی. من این شکلی بودم واقعا. خب مثلا چند سال پیش اینجوری بودم، ولی الان انگار فرمش عوض شده و شده به اینکه تبدیل شده به اینکه آقا ناراحت نباشه، یعنی از دست من ناراحت نباشه، نه به خاطر اینکه من ستیسفای میشم از من ناراحت نباشه، خاطر اینکه آقا من میفهمم تو چه موقعیتی هست، میفهمم که هزار تا فشار دیگه داری که من اصلا نمیدونم چیاست، ولی اینو درک میکنم که تو اون هزار تا فشار رو داری. اگر من دارم تجربیات خودم رو مثلا زندگی میکنم و من هزار تا مشکل دارم، دلیل نمیشه اون هزار تا مشکل چون میبینم و برای تو نمیبینم تو هزار تا مشکل نداشته باشی. اینا رو بیشتر فهمیدم. یعنی آگاهی نسبت به خودم منجر به این شده که بتونم مثلا بیشتر به راجع به بقیه فکر بکنم و رفتارم رو بهتر بکنم باشه. قطعا خیلی جواب اشتباه کردم 100% چیزی که پیش میاد در هر مسیری بخوای بری، ولی خب اوکی وسط حرفت اگه اجازه هست. آره اوکی. میخواستم بگم خب این که بخشش ادب انسانیه، واقعا ادب انسانی تکبودی نبودنه و امام علی میگه اگر پدر خوبی میخوای باشی اول باید چیز میگه میخوام بچه نمیدونم درست نمیدونم میگه میخوام بچه دارشم چطوری بچه‌مو تربیت کنم، میگه اول خودتو تربیت کن. اوه همین اول خودتو تربیت. خب اصلا این حالا چیز هستش، ولی این یه جمله دیگه هم هستش، یه چیزی که برای خودت میپسندی و برای بقیه میپسند و بالعکس. اونم جمله خیلی درستیه به نظر من. الان یه لحظه صحبت نشد شد. نه آخه بازم این بحثا رو حالا ما خودمون داشتیم متوجه میشیم اهمیتی نداره کلیش هست، مهم اینه که حقیقتی توش هست و اصلا مهم هم نیست برای من کی گفته، اصلا اهمیتی به اودین و چیزا نمیدم. ولی خب می‌خواستم بگم حالا تمام اون حرفا که در رابطه با اکستریزم اینا زدم، آدم میگم پیشنهاد نبود، حقیقت مسیری بود که من طی کردم و اینکه چطور اینو رو باید کنم و سخت بودنش. مگر نه یه پیشنهاد دیگه که من میدم دکتر کی، یعنی من انقدر آدم ببین میرم تو لیگ اف لجند دکتر کی پیشنهاد
یعنی مثلا تو مارول رایوالز با یارو بحث هم میشه اینجوری هم برو دکتر کی ببین مثلا تو حالت بد ولی اتفاقا فکر نمی کنم جنس مرد و زن داشته باشه به خاطر اینکه آمارش رو دنبال نکردم، ولی من مقاله‌شو که خوندم یک زده بود یک مسکولین ترادیشنی وجود داره به اسم سلف دیستراکشن که اول خودت رو نابود کن بعد خودت رو بساز. یه چیزی که اتفاقا به شدت تاکسیکه و اتفاقا این بخشی از اون شدت دادن به چیزها و سرعت بخشیدن هم به اون سلف دیستراکشن مربوط میشه تا یه حدی و واقعا چیز خوبی نیست، واقعا خوب نیست این کارو نکنید. یعنی ایمان گفت منم باز میگم برای من شانس آوردم جواب داده چون پیگیر بودم، چون ممکنه زودتر به نتیجه برسونه و در ظاهر شما رو آدم با شعوری کنه حتی چون فاصله گرفته از یه سری چیزا و دیدید که چقدر تنفر دارید نسبت به یه آدم بد، هیتر، هر چی. اما وقتی خیلی یهو چیزها رو چیدی رو هم خیلی شدیدتر ممکنه بریزه و تمام ریسورس هایی که داشتی کلا خرج کرده باشی. در رابطه با این حرفات دکتر کی اصلا نه به حرف من گوش بدید نه ایمان، هیچی، واقعا کار اون آدمه و یه پکیج $150 هم داره خیلی خوبه. من کامل ندیدم ولی آره اگه $150 میدید یه بار تراپیست یه بار چیز میکنید و آره بفرستم اتفاقا ایمان دارم لینک چیزو بذار برای بچه‌ها. لینک خیلی توهین آمیزه انگار. خب بچه‌ها بیاید برید تراپیست اینکه بیا چیز کنی. خب بچه‌ها اگه پکیج دکتر کی رو میخوای 6219 خیلی چیز پیچیده، حس پیچیده‌ای هم داره تلاشم. حالا من و تو خب الان مثلا جدا از اینکه هدفمون صحبت با همه صرفا دوست داری یه کمکی به یه نفر دیگه برسونی ولی انگار یک چیزی توش هست، یک زردی توش هست به خاطر عزیزانی که توی اینستا و جاهای دیگه به شکل زرد فعالیت میکنن ولی این صحبت ها از رو چیز نیست. دقیقاً به همین دلیل من خیلی از اوقات خیلی از حرفایی که معتقدم تا خیلی هم کمک میکنن نمیزنم. آره این حرفا زیاد اشتباهه که حس میکنی مثلا طرفو داری احمق در نظر میگیری. آره اینکه بعد اینقدر باید بگم نه منظورم این نیست، من نمیخوام مثلا واسه انگیزشی طور بدم و اینا، صرفا چیزی که مثلا بهش رسیدم و اینا، اینقدر باید اونها رو توضیح بدم دیگه حرف خودم میره و انجام که وش خب من چرا اونقدر توضیح بدم اصلا هیچ ربطی به خاطر اون موقعیتی که طرف مقابلم داره نداره. یعنی که نه خب این آدم اهمیت نداره واسه من، این آدم واسه من اهمیت داره. نه الان رسیدم به این پوینت که تقریبا تا جای امکان اگه ببینم خیلی مثلا داره یه سری چیزا رو آدم حس میکنه وقتی مسیر رو میری، یه سری ساین هایی هستش که تو خودت بعداً آلرت میشی نسبت به اونا، میفهمی آقا فلان حرف فلان لحنه، یه سری اتفاقایی که آگاه شدی بهشون که آقا اینا تریگر میشن تحت چه شرایطی، اینا رو میبینیم متوجه میشی که آقا این مثلا این فلان آدمی که من الان دارم باهاش صحبت میکنم از این قضیه احتمالاً مثلا داره یک رنجی میبره یا درگیر این مسئله هستش و خب اگر ببینم خیلی اکستریم باشه و داره آزاردهنده میشه، حالا یه توضیح مختصری بهش میدم، ولی یه این قضیه که بخوام بگم که آره نه به نظرم بیا تو روی خودت فکر کن، اینقدر بد اونور پیش بردنش، اینقدر زرد کردن که نه اول به خودت فکر کن، چیزای انگیزشی اومده بالا، به حرف درسته ولی اینقدر اون سمت بد پرزنتش حال و هم زنه، یعنی دیگه اصلا آدم بیشتر فاصله میگیری اینجوری که اصلا نمیخوای باز کنی خودتو، اینطوری که بابا همم که دارن ما رو نقد میکنن و راه حل میدن و تجویز میکنن و من خودم خودم از این قضیه متنفرم. میدونی خیلی درخواست زیادیه که بخوای انقدر راحت باشی، انقدر مستقیم باشی نسبت به احساساتت، خودآگاهی تو بیا واسه طرف بچینی و اهمیت ندی که طرف چی ممکنه فکر کنه، میدونی، یا حتی اونا رو در نظر بگیری. اوورتینک کردنه خیلی مسائل پیچیده‌ایه، خیلی چیزای عجیب و غریبیه ولی سختش کردن، ولی زندگی رو تو همین چیزا میشه پیدا کرد. خیلی کلیشه‌ای گفتم، وای نمیخواستم اینجوری بگم. یعنی اگه اینجا صحبت شکل ممکن نباشه، اصلا بعد شبکه 5 بودیم به خاطر من الان مثلا دایرکتور مایکل بی
بعد آهنگ لینکین پارک بذارم و خیلی عجیب میشد. ولی واقعا اون تفاوت همیناست، یعنی اینجایی که متمایز میشه، یعنی اون آدم بودن جالب میشه، به نظرم همینه. یعنی خیلی بازم صحبت‌ها میگه واقعا جهت کلیشه‌ای داره، ولی اینکه یک صحبتی کلیشه است خود این هم حالا یک مسئله است که من دارم. دلیل بر این نیستش که حالا غلطه یا بده. ببین اینقدر درسته که تبدیل به کلیشه شده و تو ناخودآگاه میشه گفت حتی میپذیریش. اینکه یه چیزی کلیشه است لزوما بد نیست. از یه تویست بزنم، همه اینو بازم در رابطه با مینستریم بودن بود. یعنی انقدر پیچیده است این مسئله که تهش برمیگرده به این که شما چه محتوای مینستریم رو مصرف میکنی که چه پیش‌فرض‌ها یه ذهنی رو برات درست کرده، چه درکی از چیزها داره که باعث شده یه سری نتیجه ها رو بگیری. متوجه چی میگم؟ در نتیجه اصلا نمیشه بدون شادو پالیسز بزنید. هیچ صحبتی رو به نظر من پیش برد که مثلا میخواد نتیجه بده. تک سلولی که نیستی که مثلا فقط یک چیز رو مثلا رو تاثیرگذار باشه. اون تک سلولی هم هزار تا عامل روش تاثیرگذاره که بخواد مثلا زنده بمونه. بعد تو حالا نکن که یه آدمی هستی این همه سلول داری، مثلا این همه اینو من کلیپ شورت میکنم. این یه جور دیگه بگو. چجوری میشه؟ حتی یه چیز تک سلولی هم تک سلولی نیست. آره سیاسفید کنم. عجیبه واقعا ضروریه این بحثی که برنچ میکنه. مثلا اگه برنچ نکنه نمیشه واقعا هیچ موضوعی رو راجع به آدم‌ها نمیشه صحبت کرد که تک موضوعی بخوای راجعش حرف بزنی و هیچ چیز دیگه هم نشه. اصلا نمیتونی ایزوله کنی یک موضوع انسانی رو. به نظر من خیلی کار الان فکر می‌کنم غیر ممکنه باشه. تا فکر کنم مثلا یه سری بهت گفتم که آره صحبتشو کردیم، صحبت این که کی کافیه و من از کجا بفهمم دارم زیاد صحبت میکنم. ببین مسئله دقیقا همین چیزی که میگیه. خب چیزها پیچیدن و نقاط مختلفی توی اون چیز قرار داره که نمیتونی یکی رو حذف کنی و مشخصا نمیتونی به همشون هم اشاره کنی. اصلا کاملا نشدنیه. تلاش بر اینه که صحبت به اندازه کافی باشه و اینکه ملت این وقت رو نمیذارن، نمیشنون یا به نظرشون زیاد میاد. نمیگم ما داریم اونقدر حرفی میزنیم که مثلا با ارزشه پس گو خوردی گوش نمیدی، ولی یک سری جاها بیارزشیه به خودته اگر وقت نمیذاری تا درک. خب بابا این دیگه یه چیز ثابت شده است. یکی از چیزای برین رات اینی که اصلا تو محتوایی که مثلا میبینی، چیزی که مصرف میکنی، اجازه نمیگی رو تأثیر داشته باشه یا رفلکت کنی نسبت بهش. خب اون وقت رو نمیدی، همونه دیگه. خلاصه همین یک جمله است، وقت نمیدی به اون چیز و اینجوری که ولش کن مثلا یا اهمیتی نداره یا زیاده یا چقدر انرژی گیره. بابا بای دفینیشن ایمان پرسوت آف نالج مازوخیسیمه، یه مازوخیسم توش داره. اینجوریه که دارک سورس پلیر باید بشه مثلا چیز کنی. خب باشون برچسب ولی دارک سورس پلیر ها من نذاشتی بگم دیگه که دارک سورس پلیر ها خوبن. دارک سورس پلیر ها سوادمندانجیشون بیشتره. ولی آره این منم میگم قطعا متوجه این حرفا هستم. وقتی میخوام یه پیشنهادی بدم بگم آقا برو دکتر کی ببین، برو اینو ببین، متوجه پیچیدگی اون چیزها هستم و حتی همین الان متوجهم که نباید بگم متوجهم. باید یک درکی از این داشته باشم که دارم اشتباه میکنم، دارم میدونی ابسولوشنی وجود نداره و اینا. ولی شخصا نمیتونم یه سری سکوتو تحمل کنم دیگه. مثلا خسته کننده است، خیلی آزاردهنده است. فاز چیزم ندارم، نه برم سوشال جاستیس واریر بشم، نه اینکه مثلا دغدغه‌مندیم کمک به مردم باشه و اینکه آدم خوبی باشم. یه سری جا حس میکنم میتونم بگم میام دیگه. حالا هر جور میخواد امیدوارم کمک کنه، امیدوارم نتیجه مثبت باشه، امیدوارم اون جرقه باشه. اگه نتیجهش منفی بود دیگه من مسئولیت نمیپذیرم که اینم خیلی باز نگرش منفی و تاکسیکیه. ولی خب عجب صحبتی شده دیگه. میدونی واقعا میشه همه اینا رو مثلا چیز کرد. یعنی حالا میگم مثلا یه سه چیزا به شوخی میگم ولی پیچوند و دوباره چرخش زد سمت این که
همه این صحبتایی که ما داشتیم، آره واقعا همون مسئله مینستریم بودن، محتوایی که آدم مصرف میکنه، ولی دیگه اون دیگه پیچون نره دیگه، کانتنت رو از 8 دقیقه بیشتر کردنه. ای خدایا نمیدونم فعلا، نمیدونم چی بگم. من این که الان یهو یه کلمه بگی من ذهنم تریگرش 3 ساعت دیگه دوباره برنج بزنی. من خودم هم توی دد اسپیسیه مغزم، صحبت‌های قبلی مونه مثلا توش میچرخه، یعنی همزمان اون فکر کردنه است، اون بیشتر داره رخ میده تا اینکه بخوام من چیزی بگم. اینم خیلی بامزه است. مثلا یه سری صحبت میکنی، بعد تو صحبت‌های خودت یه جور گم میشی که چرا، یعنی نمیدونم. بعد دیدی وسط حرف زدن داری فکر میکنی و نظرت عوض میشه، خیلی چیز عجیبیه. یعنی مثلا حین حرف زدن داری مثلا مسئول میگی، بعد یه اینجوری که نه خب اون قدم که فکر میکردم مثلا چیز نبود، الان که گفتم مثلا خیلی متفاوت بود اصلا چیزی که خاطر یه قضیه هستش که میگن بگید یا مثلا میگن حرفی رو بزنید یا بنویسی، دلیلش اینه که هر چیزی از این کلت یک مرحله بره جلوتر، اون موقع است که تو بیشتر میتونی درکش کنی. وقتی حرف رو میزنی، مثلا چه میگن ابراز علاقه کن، مثلا تو رابطه که با مثلا دوست دختر داری، دوست پسر داری، هرچی، یعنی ابراز علاقه رو بیان کن، اون چیزا رو بشکن، از ذهنت که میاد بیرون خیلی تاثیرگذاره. یا مثلا میگن مشکلاتو چه بنویس، مثلا یه تایم رو بذار در طول روز یه چیزی واسه خودت بنویس و اینا. وقتی که مینویسیشون میاد روی کاغذ، از یک مرحله از ذهنت میاد جلوتر، خیلی کمک میکنه بهت، یعنی باعث میشه تازه یک مرحله بیشتر بتونی فکر کنی. اون چیزی که من تو ذهنم بود اصلا از یه سری فیلترهایی رد میشه و از دهن من میاد بیرون، از ذهن من میاد بیرون، میاد روی کاغذ، که اصلا نتیجه یه چیز دیگه میشه. پس بذار بیشتر این کار بکنم، بذار مثلا با رفیقم که میخوام حرف بزنم بیشتر باهاش صحبت کنم یا بیشتر توضیح بدم. یعنی این توضیح دادن از اینجا میاد که خب اون چیزی که تو ذهنم بود و بیام از فیلترهای بیشتری رد کنم که چیزی که مد نظرمه برسونم. و نوشتن و حالا هر کار دیگه هم که هستش به همین صورت کمک میکنه که اون فکرت و نتیجه فکرت نزدیکتر بشه با هم، چون اینا واقعا خیلی از اوقات متفاوتن با هم. تو داری ریل تایم فکر میکنی و حرف میزنی، مشخصا خیلی از اوقات ممکنه پیش بیاد که تو فکری که داری انجام میدی، اون فکری که تو ذهنت هستش رو نتونی همون لحظه در قالب جمله بگی. این میشه که اصلا تو صحبت میکنی، بعد 2 ساعت بعد یهو میای مثلا حاجی من اینو مثلا می‌خواستم تو پادکست مثلا راجعش صحبت کنم، مثلا یادم نبودش یا نشد راجعش صحبت کنم. هزار تا اتفاق داره رخ میده تو مغز و نمیشه اینا رو هندل کرد. مثلا همینه که این خیلی باحاله این حرف. این ویژگی‌های آدم‌ها دارن خیلی عجیب غریبه، خیلی دیوانه‌واره. چیزه می‌دونی یه سری چیزا اگر مثلا بگیم، حالا یه ذره چیزطوری مثلا می‌خوام بگم، اگر بگیم به صورت سیستماتیکی یک سری چیزها تو ذهن تو برنامه ریزی شده، یک مسئله‌ای که وجود داره، تو میای من همین الان میام یه بار میگم 2+2=5. تا دفعه بعدی که با هر کس دیگه صحبت نکنم، اینو بارها مثالم زدم اتفاقا، اگر تو ذهن من حتی عوض کرده باشم 2+2=4، همه فکر میکنن، من هنوز باورم اینه که 2+2=5. حالا چه بسا که تو با خودت یعنی خودت با خودت اینطوری باشی و چیز خیلی آزار دهنده‌ایه. یه سری میام باز بزنم چیز طوریه، ولی خب یه سری چیزایی که سیستماتیک تو ذهن تو برنامه ریزی شدن، جلو خودت میچینی و اینطوری که من این چیزهای ریز و درشت رو باید تغییر بدم و باگیه که در من وجود داره و بابتش یک انرژی میذاریم تا یه مقدار مسیر بهتری طی بریم. نیم ساعت دیگه هم برقام میره، کلا بخوایم نخوایم باید زودتر این صحبت رو تمام کنیم. آره من تو همین مسیر رفتم چیز تحویل بگم دم این باز چیزا رفته بود تو مخم، این لیبل زدن ها دیگه، این کارهایی که اگر اینجوری نکنی که حاجی مثلا گیمر نیستی، اگر اینجوری نکنی که مثلا فلان نیستی. من یه چیزی از اون، ولی برای من بدتر ایمان قدم بعدیشه. یکی لیبل، گفتم اینا جلوتر، یک لیبلی به تو زده میشه، حالا تلاش میخوای بکنی بر اثبات این که چرا این لیبل باید به تو زده نشه، یک لیبل دیگه باید زده بشه. زور میزنی واسه این قضیه که چیز رو ثابت کنی. نیازی نداره، بذار لیبل رو بزنم. اون آدمی که لیبل میزنه اشتباه
داره میکنه تو نیازی نداری واقعا واکنشی نشون بدی و اثبات اون کنی. و آره اون بدتره به نظرم تا اون آدم که لول میزنه، هرچند اون تو مخه ها، یعنی نمیخوام بگم underestimate کنم چیزی که داری میگی ولی اون واسه من تو مخ تره مثلا. تو مخی هستش آره نظرم. و یه چیزی و یه من مسئله که بگم این ترسی که خیلی از اوقات میاد سراغ آدما تو حالا بحث همون ویدیو گیمش سعی می‌کنیم نگه داریم، پرفکشنیسم و ترس و اینا. من چند وقت پیش داشتم صحبت می‌کردم، صحبت بالدرز گیت تو اینا بود، داشتم بازی می‌کردم و گفتم ببین من اینقدر قبل از اینکه یک محصولی بیادش راجبش چیز میشنوم و اینقدر چیزای مختلف از این ور اون ور و ویدیو و گیم ریویو تامنیل، حتی تامنیل های یوتیوب تو می‌بینی، ناخودآگاه ذهنیتی میاد تو ذهنت شکل میگیره و دیدت رو نسبت به اون محصول عوض میکنه. من اینجوری هم که خب حتی دلم میخواست یه چیزایی رو میس کنم توی بازی که آقا من یک تجربه خودم رو داشته باشم کامل، برم آقا من همه جاشو رفتم گشتم تا جایی که خودم تونستم و خودم دقت کردم، من همه جاش رفتم کامل گشتم. خب اگر این کارو من انجام بدم و 4 تا جا میس بکنم و تو هم همینجوری باشی و نترسی از اینکه مثلا یه چیزی رو میس کنی بری واکثروشو مثلا ببینی، این باعث میشه که آقا من میام الان پارسا من بازی دو بازی هم تو هم بازی کردی، میشینیم با هم صحبت میکنیم، میگه که اینجوریه، من میگم اینجا رو من میس کردم چه باحال، مثلا برم یه بار دیگه نگاه بکنم. اون گپ و گفت ویدیو گیمی، اون کالچری که ویدیو گیم قبلا داشتش که مثلا میرفتن خونه هم دیگه میشستن بازی میکردن، 4 تا رفیق دور هم جمع میشدن موضوع مختلف صحبت میکردن، ویکیو و فندوم و واکثرو فلان اینا نبودش که 4 نفر بودن دور هم جمع میشدن راجع به چیزای مختلف حرف زدن، مثلا یکی 600 ساعت بازی کرده و اون واکثرو طرف بودش، مثلا مرجعش اون بودش که اونم مثلا یه چیزی شاید میس کرده باشه و اون جمع شدن دور همه و اون گپ زدن و چیزای مختلف و شیر کردن اون تجربه خیلی واسه من باحاله. ولی الان میبینم که یارو مثلا سولزورن میاد همون گیم اولش نیو گیمش رو مثلا با واکثرو 0 تا 100 میره جلو. خب واکتور بیلد اگر اینقدر فلان همیشه سخته واسط خب نرو، یعنی مثلا من هیچ وقت دنبال این بیلدای چیز نبودم، یعنی اولا که نه حوصله‌شو داشتم نه ذهنی تواناییشو داشتم 80 تا آیتم مثلا مصرف کنیم، دومی رو مصرف می‌کردم یادم میرفت جابجا کنم، مثلا وسط بازی به جای اینکه هیل کنم یه کار دیگه می‌کردم و هیچ وقت دنبال چیزی نبودم که گفتم آقا خب این حال نمیده، این اصلا تجربه من از اون بازی نیست. اوکی کول به نظرم صرفا در همون کول تو واچ میمونه واسه شخص من، آقا میشه این کارو کرد توی بازی چقدر باحال، حالا اینکه من انجامش میدم یا نه یه چیز دیگه است. اون و کار تو اگه برو خودت مسیر خودت رو پیدا بکنی کن. بیشترین عشق داره، بیشترین لذت رو داره. آره ببین اینکه تو بری خودت بفهمی، اوکی شاید چند بار ترای کردم ببینم مکسیمم دمیجی مثلا میتونم بزنم چیه و حالا مثلا بزنم درس فلان تو میتونم این کار بکنم اون کار بکنم، این یه سری دیتا رو خب یارو میره بعد از مثلا 400 ساعت بازی کردن اینو در میاره، یعنی ریاضیاتش رو در میاره که میفهمه مثلا چی کار میشه کرد. خب اون شکلی من نشستم باشه، خب اگر اون شکلی منم میشستم اونو پیدا میکردم به منم قطعا کیف میداد. اگه تو بیای این کار رو انجام بدی و صرفا واسه که میدونی هدف بیت گیم باشه، خب هزار تا راه میتونی مثلا بری بیت گیم، اصلا خب چرا داری بازی میکنی اگه هدفت فقط شکست دادن بازیره شکست دادن بازی و تموم کردنشه. اون مسیره رو ببین آقا تو میتونی این کارو بکنی اون کارو بکنی این شکلی بری جلو. من تو واکثرو مثلا میذاشتم، من دارم خودم پروموت میکنم، واکثرو میذاشتم گفتم که آقا وپن خوب و مثلا بچه‌ها بتا و منم اینا رو ول یوتیوبرم، کنید، منم این وسط اینا رو ول کنید برید دنبال این که مثلا یه وپنی که پیدا میکنید با مووستش حال کنید. اون موقع است که بهت حال میده بازی کردن. آقا اینکه بفهمی دمیج زیاد میده بله لذت بخش است، اما به چه قیمتی؟ آیا تو اوکی که مثلا این سونگی که با شمشیر گریت سورد داری میکشی مثلا 2 رسول بکشه، من مثلا اوکی هم تو اوکی نیست. خب اوکی تو وپن تو عوض کن، تو لزومی نداره بیای مثلا حتما چیز بازی کنی استرینگز بازی کنی. ولی تو نگاه میکنی که من تو واکثرو این کار کردم دمیج زیاد میزنم، من دارم راحت میزنم، میگی که پس راهش اینه راحت زدن باس که از این وپن استفاده کنم. نه آقا راحت زدن باس اینه که تو از روش خودت استفاده کنی، تو اون سلاحی رو استفاده کنی که دوست داری و حوصله‌شو داری، چون فایت طولانیه به هر حال. حالا تو میتونی مثلا 2 دقیقه باشه طولانیه، 10 دقیقه باشه طولانیه، میتونی خلاصش کنی برسونی به 2 دقیقه، اما یا کششو داری اون مثلا سکریفایس رو انجام بدی مثلا کنتر بشی یه سری دمیجا رو بخوری، نداری خب برو یه چیز دیگه مثلا یه کار دیگه انجام بده. این به این معنی نیست تو اسکیلشو نداری که مثلا دوباره بری تو فاز اون استریوتایپا. خب نمیتونی یا حوصله‌شو نداری به هر دلیلی برو یه جور دیگه تجربه یونیک خودتو بساز. این خیلی شعار استارتاپیه ولی خب برای منم یه سری جاها حتی حال به همزن میشه. من مثلا میگم وقتی خودم لرنینگ رو بازی میکردم من حس کنم جزو اولین نفرایی بودم که تمام کردم، انقدر ترای هارد پشت سر هم داشتم بازی میکردم خواب نمیدم به چشم. بعد
من اینجوری هم تجربه من بود. من بار اول خیلی بهم چسبید مین استوری، فقط رفتم خیلی سریع 4 روز تمام کردم فکر کنم. یه 4 روز اولی که بازی اومد و من ریورز آف بلادو که پیدا کردم من عشق کردم. با اینجوری بودم این حق منه. بازی دیزاین شده میشه میگم این من پیدا کردم از اوپی بودنش لذت میبرم. ولی ریورز آف بلاد تبدیل به یه چیزی شد که الان حالم ازش به هم میخوره. میگم اگرم استفاده میکنم تا بگم واسم مهم نیست اگه بهم میگید لوزر. خیلی احمقانه است. اصلا بازی کردن تو تحت تاثیر قرار میدم. من از این بازم استفاده میکنم. فاکی من با اون بیلی که تو میخوای نمیرم. من باید خودم یه چی پیدا کنم خودم با اون حال کنم. ولی قبل از اینکه این بحثو اجازه بده من همین خیلی دوست یه ذره اولویت به حرفم هست، کاملا عذر میخوام چون نیم ساعت دیگه ممکنه برق بره. خب آره یادت افتاد که تو ایران زندگی کنه. آره ما این صحبت رو میکنیم تا اونجایی که میشه، ولی من نیاز میبینم یه سری چیزا رو اولویت تر بذارم. ممنون که میای به حرف من گوش میدی، ممنون که این فرصت رو میدی صحبت میکنی. دمت گرم که اینجا هستی. خودت هم میدونی من هر بار تشکر میکنم ولی حس میکنم هر بار نیاز یادآوری این قضیه، به خاطر اینکه تعارف نیست. من اصلا آدم تعارفی نیستم. بین یه سری آدما وحشتناک اینجوری هم که این چقدر آدم مزخرف و خشکیه سلام نمیدم. مثلا اینجوری هم که تا اونجا که میشه چیز صادقانه و اینطوری ما ارتباطی نداریم با. ولی این دمت گرم میما جان. نمیگم چی بگم. یعنی تمام این صحبتایی که ما کردیم و این وقت این سطح از ارتباط و درک و شعوری که هست رو من میپسندم، بهش ارزش و بها میدم و چیزیه که بعضی موقع باور نکردنی، یک چیز شاید ساده به نظر بیاد ولی مثلا میگم من دستکش قلم نقاشی دستم میکنم حس میکنم این آدم من نیستم، مثلا باورم نمیشه دستکشه مثلا چی میگم نمیتونم مثلا تصور کنم که از جاهای احمقانه ای میاد، ولی وزن اینو میخوام بدم که چقدر ارزش داره این صحبت ها رو میکنیم. هر چقدر میخواد به این ریشه بزنه به اون ریشه بزنه، دو تا حرف احمقانه من بزنم دو تا حرف احمقانه تو بزنی، باید بگم تو هم حرف احمقانه میزنی دیگه، یه برابری هست. بله پیشنهاد اشتباه به ملت بدیم، بریم روانشناس اشتباه معرفی کنیم که زندگیشون از خودشون بگیرن. لذت زندگی همین. اصلا نکتهش اینه که به بقیه پیشنهاد میدی که از خطای اونا درس بگیر. بله اینا عمر آدم محدوده، چرا باید خوش اشتباه کنه؟ من صرفا دوست دارم بازم تکرار کنم این قضیه رو، شخصا واسه من با ارزشه و عمیقاً خوشحال کنه. عمیقاً اصلا این که چک لیستی بخوام تعریفش کنم، نمیخوام الان اینطوری بگم داداش من عاشقم. خب همونطور که من باید به خدا باور داشته باشی، همونطور که باید به خدا باور داشته باشی مثل باوره، ولی واقعا نمیشه تو کلمات چیدش. یک حس به خصوصی داره که فقط تمام تلاشم میدونم. میفهمم چی میگه. آره چون چیز خودم دارم درک میکنم، این متقابله کاملا عزیز دلی و خوشحال کننده است که این حس کاملا متقابله. ولی آره بالدرز گیت و این الدن رینگ اینا من یه ذره سریع بگم به خاطر اینکه حرفش انداختی دوست ندارم، چون برقم بره حس می‌کنم مثلا تلگرام بسته میگیرم میام با صحبت میکنم، بحث با که نشده چیز نشه. نه اوکی. من اتفاقا یه جاهایی حالا خیلی کلی میگم من واتی بدم میاد، واتی ویدا، در صورتی که از واتی ویدا بدم نمیاد، از اون استیگما بگم چی بگم، اون شکل مخاطب ها، شکلی که سمتش میرن بدم میاد. یک 100% هست، یک حقیقت محضی هست که داستان اینه. اجازه واسه تصور چه بدونم، میدونی یک سری چیزایی که دقیقاً سولز هدفشونه انگار نیست، در صورتی که خود واتی اینطوری نیست. خود واتی اینطوری که آقا تو هم برداشت خودتو بگو، من بر اساس این اعتماد یه داستانی از خودم آوردم، یه داستان اینقدرش اینه، بقیه‌اشو تو خودت پر کن. این کاملا از بازی گرفته شده، مخصوصا سولز ها از اول، از همون زمان دیمن سولز به خصوص. من دوست دارم با سولز ها مثال بزنم چون با سولز ها بهترین مثال میشه زد از جهات مختلفی. سولز ها از اول بازی سوشالی بودن، از همون زمان دیمن سولز
اینطوری بوده که مسیج رو زمین بذار، اینطوری بوده که این دایرکت مولتی پلیر داره، پی وی پی میری دنیای نفر دیگر رو کمک میکنی، اصلا پلیرها دارن با هم اون داستانه میگن، داستان توی یک نفر نیست. و میازاکی خیلی هوشمندانه و با نبوغش تونسته همچین چیزی تو بازی بذاره که کاملا رهاشه، یا حتی مخاطبهای مثلا سولز که میگن گیت گود فلان بیسار و درگیری یک سری چیزهای تاکسیک میشن، اینطوری باشن که تو اگر گوگل میکنی پلیر بدی هست. ببین ایمان، با حرف موافقم ولی با یک ظرافتی. خب با حرف بازم میگم موافقم، نمیخوام حذفش کنم، ولی این بخش از حرفی که من میگم اون کامیونیتی که بری تو ردیت با بقیه صحبت کنی، تو فرومای گیم اونجوری بری گوگل کنی، خب به خاطر اینکه بازی ها سوشالن، تو یک چیزی رو متوجه شدی که حالا چه به واسطه اینترنت چه بیای دم خونه یارو، اون اطلاعات رو میتونی به اشتراک بذاری. این کاملا چیز درستیه و حتی به نظرم هدف مد نظر گیم بوده که به این هدف برسه تا به عنوان یک گیم سوشال خودش رو معرفی کنه و به بهترین نحو، میدونی، یه همچین نقشی به خودش بده. ولی این شکلی که یوتیوبی رفته جلو، واکتورویی 100% این بیلد استیر ایتیر، این خرابش کرده، این اون تصویر سوشالش رو هم ریده توش. برای همین میگم حرف تو قبول دارم، اصلا نمیخوام عوض کنم، صرفا میخوام بگم که اون کاملا از بین برده. اتفاقا یعنی میخوام شدت بدم، میخوام به حرفت، میدونی چی میگم، با تنفر بیشتری بگم که آره فاکینگ حالم به هم میخوره از این که یه مخاطب این اجازه رو به خودش نمیده که بره توی کامیونیتی مثلا راجع به یه بیلد صحبت کنه، یه بیلدی رو پیشنهاد بده، یا وقتی این کارو میکنه به نظر اون سمت چیستوری میره. و آره واقعا آزاردهنده است و سر سولزا من سر به خصوص سر این قضیه اتفاق خیلی قور دارم بزنم و یه ویدیو می‌خواستم درست کنم که آقا یعنی چی که یارو میاد میگه مثلا نمیتونی بازی کنی، بازی رو بذار کنار. همین که بازی میذاری کنار هم بخشی از داستانه. اصلا یکی لول‌های تاکسیک بودنی سمت سولزا هست، مخصوصا به خاطر اون دیفیکالتی و ارزشی که پلیر میده به خودش، به خاطر اینکه من این گیم سخت رو رفتم که حال به هم زنه. من میگم سولز همون مثال چیزی که بهت گفتم، گیم مورد علاقه من از اون گیماست که میگم زندگیمو نجات داده، نه به خاطر دیفیکالتیش، شکل دیگه‌ای یه سری جا به من ادب و شعور داده، درک قضاوت داده که آقا اول باس میری تو یه رفتار اینطوری نداشت که فوش خوار مادر بده یارو، خودت قراره اشک بریزی با همون باس، میدونی. و میبینم انقدر چیزای حال به همزنی حول محورش هست و اتفاقا یه بخشش باز دوباره بخاطر اینه که مین استریم شد. یه الدن رینگ یک نفرین رو با خودش آورد. من 3 سال پیش راجع به این قضیه ویدیو درست کردم، میبرم ما خودمون رو پروموت کنیم. 3 سال پیش قبل از اینکه الدن رینگ بیاد، 3 سال 4 سال پیش نمیدونم، یه ویدیو درست کردم، گفتم همه کامیونیتی ها درگیر این قضیه میشن. بحث اینه که تو با آدم طرفی، یارو میاد میگه برزک فنا بدن، نه داداش آدمه بده. خب اون اصلا مین استریم تر، مخاطبش بیشتره، به واسطه بیشتر بودن و اون اسکیل و اسکوپی که داره بیشتر اون آدم رو میبینی. تا وقتی آدم با آدم درگیری تو هر جای دیگه هم میبینی. اون اثر به حال ممکنه چیز باشه، نیش باشه، اون آدمای مزخرفو کمتر ببینی. حالا این یه بخش قضیه مین استریم بودن هم یه جور دیگه خراب میکنه. مثلا کامیونیتی سولز واقعا شکل میگرفت خیلی خوب. برای من اینطوری بود، چشم من الدرینگ اومد همه چی رو خراب کرد. از اول باید یه سری چیزا رو پایه میچیدی. سولز یعنی چی؟ سوشال بودن گیم چیه؟ بحث دیفیکالتی نکن. و وقتی خب مخاطب از 3 میلیون یه میره رو 50 میلیون، قطعا این اتفاق میفت. مین استریم بودن همچین چیزایی هم داره، طبیعی. اعتراض من اینطوری نیستش که همون قضیه صرفا همین خلاصه میگم تک بودی نگاه نمیکنم به قضیه، ولی خب اعتراضا رو دارم. و چی میتونم شدن یک چیز دیگه، یک کرس و یک موهبت همزمانه. یعنی جفتی کاملا دولبست و تاثیرات مثبت منفی، مثل چیز دیگه، مثل زیاد باف میشن. مثل خیلی عذر میخوام واسه حرف دارم میپرم یه مقدار، ولی مثل نفرین موفقیت آرتیست که میگن وقتی یک آرتیست به موفقیت میرسه، مخصوصا موسیقی یا هر مدیوم، اشتباه کردم گفتم موسیقی، اینطوری که حالا باید تاپ خودشو بزنه. حالا اگه اونو نزنه مثلا ریده کلا ممکنه شکست بخوره
تو موسیقی حالا این مثالش مثلا می‌خواستم بگم که طرف یه آلبوم میده و یه خداحافظ، یا یه آلبوم میده مین استریم میشه، به واسطه مین استریم شدهش تو چه مسیری قرار میگیره، حالا بیا یه سری چیزا رو از اول بچین، خود اون اثر تحت تاثیر قرار میگیره. حالا نمیتونی بگی فرام سافر تحت تاثیر لرنینگ یه سری تصمیم ما رو قطعاً جور دیگه ای نگرفته. آقا اینا تحت تاثیر یه مود اومدن دوتا گیم آنلاین دادن. چی میگم؟ برگشت میازاکی گفت آقا ما با این مود چی بود اسمش؟ موبلس مود، کابلس مود، نمیدونم چی بود. یادم نیست. حالا با همون از این خوشم آمد یه گیم رو ساختم. یارو فورتنایت خوشش میاد اومده عملا فورتنایت داده. روگلایت چیز کرده ولی خب اصلا حالا این حرفا چیزه جاده خاکی زدن. ولی کلا میگم واسه سمتی میادش که طرف میدونی اون پوینت رو نمیگیره. یعنی میدونید مینستریم به خاطر این بد میشه که چون خیلی زیاد توجه میشه بهش، مخاطب زیادی میگیره و مخاطب زیاد همون عام گفتنه به معنی زیاد بودنش خیلی چیزا رو ممکنه میس بکنه و این میس کردنه باعث میشه که اون خب درصد مثلا 100 نفر میان یک مسئولی رو بازی میکنن، مسئولی تجربه میکنن، 100 نفرشون خب دارن یک مسئول مینستریم رو تجربه میکنن و خب 70 نفرشون یه سری از چیزای این بازی رو میس میکنن و خب مشخصه که یه همچین جوی رو میفته. اونایی که فلان بازی رو بازی کردن اینطوری هست، خب چون فقط 30 نفر هستن که خب مثلا چقدر پیش تو 30 نفر رو ببینی که اینطوری نباشه و این موضوع طبیعیه یه مقدار. اما بازم این قضیه یه برتری دادن به این که آقا مثلا من سولز بازی میکنم، من نسبت به تو یک برتری دارم، من باس فلان رو مثلا تو 3 تا ترای زدم، تو مثلا 8 تا ترای زدی، من نسبت به تو برتری دارم. مطلقاً هیچ گونه اصلا دنبال چی هستی من نمیفهمم واقعا. دنبال مقایسه کردن چی با چی ان. اصلا صحبتم این، یعنی اینجاش مثلا اعصاب خورد کن میشه دیگه. آقا مثلا من فرست راین رو زدم، آفرین دمت خیلی باحاله که تونستی این کارو بکنی، ولی من الان چیکار کنم که مثلا این مثلا به فرض این کامنت رو با من من خوشحالم که تو تونستی این کارو انجام بدی، خیلی با گود فور یو واقعا. منم اگه این کارو انجام میدادم خوشحال میشدم، نمیگم تو خوشحال نباش. یا الان من چیکار کنم؟ مثلا اینکه تو اینو داری با من مقایسه می‌کنی، مثلا من 3 بار زدم، او اصلا من اسکیل ایشو دارم، هر چی که هست. یعنی با این برچسبی که میگه آقا من یه بار زدم موردش شد، مثلا 10 بار زدی، به من این فازو میگه اوکی من نمیتونم بازی، من اسکیل ایشو دارم، من نمیخوام، مثلا خوب نیستم تو این ژانر بازی دیگه. منم کم کم پیشو نمیگیرم، یعنی دیگه بیخیالش میشم دیگه. من سورز بعدی بیاد مثلا پیگیری نمیکنم دیگه. سورزایی که بعدی بیاد پیشو نمیگم من که نتونستم اولیشو تموم کنم دیگه، ولش کن، نمیرم سراغ بعدی. در حالی که مثلا من اگر ادامه میدادم همون میبه چیز دیگه، اون میکنی رو به الماس بیخیال میشه، میرسیدم مثلا به جواهری مثل بلادبورن مثلا و مثلا اونجا مثلا سبک خودم پیدا میکنم. مثلا میگفتم آقا من با سولز حال نمیکنم، ولی با استایلی که بلادبورن آورده حال کردم و لذت بردم. و وقتی خب کم کم این چیزا رو میشنم، این تاثیرات منفی روت میذاره و سمت اون مقایسه خیلی احمقانه میره دیگه، همین مسیر پیش میاد دیگه. یعنی مثلا تو خیلی غیر قابل پیش بینی است اتفاقی که رخ داده و مشکلی که به وجود اومده، کاریش هم نمیشه کرد. میدونی یه افتخاری، خب تو لذت رو تو دوست داری شیر بکنی با بقیه، ناخودآگاه توی مسیر مقایسه قرار میگیره. یعنی تو اینجوری دمش گرم ایول من تونستم بذار بگم مثلا به فلان حاجی مثلا پشمام من اینو فرست رای زدم، کاملا داری حتی از خوشحالیت میگی، ولی اون طرف مثلا اینجوری که خب مثلا من 5 بار زدم، اون یا یه چیزی با خودش فکر کنه، یه داستانی میشه، دوباره اون بحث‌های انسانی رو به وجود و این میشه که این مقایسه صورت میگیره و اصلا مسیرش اشتباه طی میشه. یعنی چیزی که اون محصول میخواستش دلیور کنه میره مثلا معروف میشه به دیفیکالتیه. مثلا سولزایکا، من حس میکنم دیفیکالتی که سولزایکا مطرح کردن آخرین مورد اولویتشون بوده در کنار چیزایی که مثلا دیگه ای که می‌خواستن مطرح کنن. اونقدر مفاهیم مختلفی که تو توی سورزهای مختلف و بلادبورن شده چیزای مختلف رو تجربه می‌کنن، تو سورز لایک‌ها خیلی به نظرم تو اولویت بالاتری قرار دارن تا دیفیکالتی. صرفا دیفیکالتی چالشی که برگزی میتونه بذاره دیگه توی بازیش، حالا سخت‌تر کنه آسان‌تر کنه. اینو بگم اوکی. میخوام اینو بگم که دقیقاً اتفاقا خب به صورت آماری تو مسیر اشتباه ممکنه به دیولپر بدی که مخاطب من با چی درگیره، از چی لذت میبره. و من شخصا خیلی قبول دارم که عالم بیشتر یک سری جا بهتر. درسته که گیمی که برای همه است برای هیچ کس نیست، ولی یک سری جاها نظرهای بیشتر و دایورس میتونه به تو خلاقیت و قابلیتی رو بده که هیچ
اثر دیگه ای نداره. خب اگر سولز ها محبوب نمیشدن، الدنی نمیومد توی اون اکو چمبر خودشون و بین طرفدارهای خودش میموند، شاید بدتر میشد نتیجه. شاید حقیقتش اینه که بدتر هست اگه بخواد اونطوری پیش ببره چیزها رو. ولی خب نمیشه اینو انکار کرد. باز دوباره اون تعادل و ظرافت و در نظر گرفتن حقیقت یک سری چیزها، متاسفانه شکلی که مثلا مارکت کار میکنه اینطوریه که اکثرا چیزها جایگزین میشن. مثلا یارو سر مثال احمقانه شاید به نظر یه سریا، ولی استروبات و لیتل بیگ پلنت، دیویل میکرای و دیویل میکرای یا کلی مثال دیگه، اگر دوتا محصول بیان که با دوتا مسیر متفاوت داشته باشن، تو میگی هولش توت دوتا کیک. اکثرا این نیست. یه چیزی میاد جایگزین میشه و باعث میشه آدم دلخور میشه. من الدرینگ رو بازی میکنم اینطوری هم که واقعا ناراحت میشم رادان نرف میشه، اصلا نه به خاطر اینکه از دیفیکالتی خوشم میاد، به خاطر اینکه اینطوری هم رادان به خصوص یک تجربه‌ای که نیاز به اون دیفیکالتی داره و تو داری به هر دلیلی به خاطر قرقر ملت یا هر چیزی داری اون دیفیکالتی ازش میگیری. این چیزی که به خصوص دارم میگم شرایطیه. مثال رو من میتونم تغییر بدم، حس میکنم حرفم مهمتر از اون مثاله، ولی غر زیاد میشه زد. نکته مثبت هم توش قطعا نمیشه پیدا کرد، اینطوری نیستش که پیدا نشه کرد، ولی خب آزاردهنده است، عمیقا آزاردهنده است. مثلا بگم که توی همچین مسائل میونو صحبت تاثیرگذار هستش، خیلی از اوقات هم به نفعشونه که یک موضوعی مثلا یک بازی یه چیزی مینستریم بشه، توجه زیادی بهش بشه و مخاطب عام بیشتری بگیره. این یه سری از مواقع حتی میگم خیلی از مواقع میتونه کمک کنه، مخصوصا به یک اثری مثل همین سولزبورنا، وقتی اون چون خیلی مخاطب بسته‌ای هم دارن اینجوری که حاجی مثلا تو میری اینجا باید بفهمی دیگه، من کجا بفهمم؟ من که اولین بار دارم بازی کجا بفهمم کوست این سگ پدر رو من زدم دوباره قراره مثلا یه جا دیگه ببینمش. من یه کوست ترکر یه کوفتی واسه من بذار. اینا مثلا سبک سازنده و فلان، اینا اکسسیبیلیتی صرفا، میدونید ایمان این چی کرو بذار باید مخالفت کنم. این خودش آخه میگی چرا؟ ببین من آخه میگم که تو مهمه بتونی اون دسترسی پذیری یه جوری بده. من میگم دسترسی پذیری راحت یا ساده کردن بازی نیستش، خب نرف کردن بازی نیست، تو واقعا همون به معنی دسترسی پذیر کردنش. یعنی آقا من چرا باید مثلا الان میخوام فست ترافل بکنم نصف بازی رو پیاده برم، اوکی این خلاقیت خوبی میداد، اوکی شورتکات های خفنی به من میداد، آیا میتونی الان دوباره اون شورتکات رو به من بدی؟ احتمال خیلی کم نمیتونی، احتمال خیلی زیاد نمیتونی بدی شورتکات رو، اون خلاقیت رو دیگه نداری به من بدی یا وقت تولید اون خلاقیت رو نداری. پس دیگه بی معنیه واسه من مثلا اگه یک بازی برم بازی کنم و فست ترافل مثلا نداشته باشه، چون که حاجی داره وقت منو میگیره. و این دسترسی پذیریه که منطقی به نظر میرسه که من از سازنده بخوام. من حس می‌کنم الان توی یک من حس می‌کنم توی سفینه‌ام که داره منفجر میشه و 9 دقیقه دیگه میدونی. آره مثلا میگم مثلا تای صحبتام بودم همین رو میگم که میگرده توی صحبت دیگه راجع به خیلی یه جا دیگه بیشتر راجع به صحبت می‌کنیم، ولی الان خیلی سریع اینو می‌خوام بگم. هر موقع بحث مثال میشه ذهن آدم میره سمت مثال و راجع به مثال صحبت میکنه و کلا از مسیر خارج میشه. تو مثلا وقتی مثال لاستافاز میزنی یارو میگه خب نه لاستافاز قضیهش یه چیز دیگه بود و انگار حرفت بی‌اعتبار میشه. خب من حرفتو نمیخوام بی‌اعتبار کنم، ولی به خصوص چون مثال زدی و ذهن من درگیر اون مثال شد، در رابطه با کوئس واقعا میتونه هدف سازنده باشه و من قبول نمیکنم لایزافی چون کوئس نشون میداد کجاست محصول بهتریه. تو الدن رینگ اتفاقا باید شاید سوالتو شکل دیگه بپرسی، باید اینطور باشی که آیا این مکانیکی که جلوی من دیولپر قرار داده یک چیز اشتباهه یا یک هدفی رو به دست میاره که شاید متوجهش نمیشم. اون هدفی که متوجهش نمیشم چیه؟ نمیگم تو متوجهش نمیشی، اصلا حرفم این نیست، بیشتر به خود مخاطب دارم میگم چه اتفاقا مخاطبا درگیر این چیزا. اینطوریه که تو باید به این نتیجه برسی که that's the point. میس بده. من عاشق این چیزام. میس بده. بعضی موقع نکتهش همینه، میس میدی، هر چقدر دنبال اون پی سی میگردی پیداش نمیکنی. این حتی واسه من شاعرانه است. میدونی چی میگم؟ یه حس، نمیگم همه اون حسو میگیرن اصلا، ولی میگم هر تصمیم دیزاینی یه سری کانسیکوئنس داره و شاید حتی نکتهش اینه، من حتی بازم تکبودی نمیگم، شاید حتی دیولپر در نظر نگرفته همچین چیزی و من دارم این عمق رو بهش میدم، ولی نکته اینه چیزی که دیولپر در نظر نگرفته حتی و تو خیلی محصول ها کارگردان ها توی فیلم ها سریال ها کارگردان توی بازی در نظر نمیگیره،
عواقبش یک سری چیزهایی رو به وجود میاره که باور نکردنیه. به نظر من یک سری چیزهایی که سولز داره توی محدودیتش یا همون چیزی که نذاشتن، در صورتی که مثلا اگه الدن نگاه کنی یه سری واقعا میخواستن بذارن، مثلا کوئس مارکر رو، اینکه شاپ جابجا قرار بوده بشه، کجا میره کجا نمیره، یا مثلا وقتی ام پی سی جابجا میشه مثلا مسیج میذاره. خب دیگه اینجا واقعا دیگه منطقیه دیگه، ام پی سی واسه تو مسیج میذاره، تو لوره بازی هم منطقیه ولی نمیذاره. درسته که میدونی فلان بیسار، ولی اون تجربه‌ای که به دست میاره باز همون قضیه دوتا کیک میشه برام. من خوشحالم که این محصول اینطوریه، تو رو خدا تغییرش نده، نه یا الان دارک سوس پچ بدی کوئست مارک واسش بذاری خراب میکنی، یه محصول دیگه بده و اون کارو بکن. من میگم اوکی، هر چند اون اوکی هم با یه تلخیه. میگم چرا اینو میگم؟ چون میگم دیگه به نظرم فرام سافر انقدر پکیج چیزی که در آورده دوست داشتنی و خوبه. چند دقیقه وقت دارم وقت انقدر چیزه که من اوکی ام. خیلی صحبت طولانیه واقعا، اینو باید بزنیم بعدن، ولی سریع میگم امیدوارم قضیهش بده چیه. تو جی دی سی صحبتشو کردن خود گیم دیزاینرها و میگه یک هدف سازنده داری و چیزی که سازنده میخواد اونو به دست بیاره و یک پلیری که با اون چیز چطور اینتراکت میکنه، چی ازش میخواد و هر تصمیمی که تو میگیری یک چیز رو محدود میکنه. آزادی عمل خیلی زیاد هم بدی ممکنه اون آزادی عمل رو به دست بیاری ولی اون تجربه خاص رو نمیتونی بدی. خب الدرینگ یک سری چیزهایی که داره، میگم حتی اگه به عمد نباشه امیدوارم متوجه این بشن، امیدوارم به نظر که شدن اگه 10 بار این کار تکرار کردن، که این محدودیت توی بازیشون چه هدف قشنگی رو به دست میاره و چقدر من شخصا زورم میاد به خاطر مثلا اینکه ملت توی 20 میلیون نفر، از 20 میلیون نفر 10 میلیون نفر، تو نمیگم نمیفهمی، تو با یه خودآگاهی ممکنه بگی من کوئس مارک میخوام در هر صورت، ولی 5 میلیون مخاطب شاید واقعا متوجه نشن و چون صداشون هم بلندتره چیزی رو هم از تو میگیرن که مطمئن باش تو هم نمیخواد، چون مدلی که اون 5 میلیون نفر ممکنه درخواست کنن بگی شت من کوئس مارک اینطوری نمیخواستم. حالا به جای حس اکسپلوریشن و اون ریواردی که داره، مثلا چیزی که تو کلیر ابسکیور فوق العاده است، تو کلیر ابسکیور نویگیشن یک سری جا ممکنه خیلی حس بدی بده، چون تو اینجوری که اینجا اسم نداره، من نمیدونم کجا رفتم کجا رو نرفتم، ولی هر چیزی که پیدا میکنی اینطوری که واقعا نمیخوام اینو از دست بدم. میدونی حداقل پچش نکن گیم بعدی عوض کن. خیلی حالا جواب شاید بشه گفت خیلی خیلی خلاصه بگم، دسترسی گذاشتن به معنی حذف کردن فیچر یا مثلا آوردن الزامی یک فیچر جدید نیست. دسترسی پذیری که تو حق انتخاب بذاری. آقا من کوئس مارکر، تو ستینگ میری کوئس مارکر آن آف، منی که میخوام اون تجربه اکسپلور داشته باشم آف میکنم، اونی که میخواد نداشته باشه و میخواد سرراست بره سراغ بازی آن میکنه. و اینم به این معنی نیستش که مثلا حالا لاضافی بازی بهتری یا این مثلا الدرینگ بازی بدتری یا هر چیزی که هست. دسترسی داره واسه پلیراش. چرا؟ چون باید این کارو بکنه، چون تارگت آدینس بیشتری رو اومده لحاظ کنه. یا قصدش این بوده الدرینگ بازی بزرگی بشه، قرار بوده بازی مینستریم بشه و کلی پلیر جدید بیاره. تو باید حواست به این موضوع باشی. حواست باید به این موضوع باشه. تو دیگه اون مثلا دیولپر دیمن سولز نیستی که مثلا فقط تو ژاپن شروع کرده به فروختن و مثلا اونجا چند نسخه فروخته. دیگه اشل خودت بزرگتره، باید حواست به این چیزا باشه. ایناست که مثلا چون من دلم میسه، آقا من فن مثلا این استودیو هم بفرض و دوست دارم کارش رو دنبال میکنم، یعنی وقتی تو میتونی مخاطب، وقتی مثلا من با نفر صحبت میکنم اینم دغدغش اینه و اگر این دغدغه نداشت میتونست این بازی رو تجربه کنه و به خاطر این موضوع مثلا دراب کرده، خب چرا این کار؟ بعد تو مثلا چه زحمتی داره یک ستینگ این مدلی؟ میدونی من نگفتم یک باس فایت جدیدی دیزاین بکن یا مثلا مسیر نریشن رو عوض بکن، گفتم فیچر بذار واسهشون که آقا انتخاب بکنن، مثلا این کارو انجام بده، این کارو میخواید باشه یا نه. اینجا اشتباه من بود. دقیقاً حرف تو همون من دقیقاً درگیر همون صحبتایی شدیم که خودمون کردیم. من یه مقدار صحبت تو رو با اون اکثر صحبتایی که میشنوم بردم جلو. Yo what the fuck happened؟ برق شما رفت؟ ایران
ایران. منم سریع صحبت‌ها بگم دیگه، پس اینجوری ایمان از دست دادیم. حاج ایران. ولی چیزه، همین تصویر رو نگه می‌داریم به نشونه از ایران. منم الان یک دو دقیقه دیگه برنامه میگه برق حالم بده، حالم از ایران بد، حالم از ایران. بذار وایسم براش میگیرم. آره اینو داشتم میگفتم سریع تمام کنم، خودم یکی دو دقیقه بیشتر وقت ندارم. اون بعد چه میشه که من اون اشتباه کردم، ولی هنوز باز یه چیزی که میتونستم اضافه کنم اینه که تقاضای اینو داشته باشم که دیولپر چیز داشته باشه، هنوز اون ظرافت رو داشته باشه و به خرج بده، در نظر بگیره اون پلیری که بدون کوست مارک میخواد پلی بده رو هم، نه اینکه صرفا گزینه در حد آف و آن باشه و بگی خب حالا اونی که نمیخواد صرفا آف کنه. از چه نظر دارم میگم؟ از نظر دیزاینی خدای باید سرعت بدم. مثلا توی دارک سولز یک لول دیزاین گاد وقتی میرسه به چیز، وقتی میرسه به تلپورت، چه اتفاقی میفته وقتی میرسه به تلپورت؟ بازی بیخیال